بذار بچه‌ها اومدیم سراغ ویدیو لایز آف پی. میخوام سری قال قضیه رو تا اونجا که میتونم بکنم، ولی نمیخوام کم بذارم. ویدیو چون طولانیه دارم سعی میکنم سریعتر چیز کنم. پروسه ویدیو یکم عجیب و غریبه، تا حدی که فکر کنم مثلا 2-3 روز طول کشید از اون وایسایی که مثلا گرفته بودم طی بازی کردن این متنا رو در بیارم به صورت تیکه تیکه، و یه سری متن‌های مختلفم در هر صورت کنار هم قرار داده بودم و مثلا تک خطی یا چند خطی نوشته بودم که مثلا بهشون اشاره کنم، چه منفی باشه چه مثبت. این چیزایی که تک خطی نوشتم ترتیب خاصی واسهشون نذاشتم، رندومه. ممکنه از اون گیم پلی یهو بپرم تو سرقت هنری، بعد از اونجا دوباره برگردم رو گیم پلی، بعد یهو بپرم رو موزیک. کلا یکم معلوم نیست، ولی کلیت قضیه رو از همین الان بخوام بهتون بگم، من واقعا خیلی دوست داشتم، خیلی لایز آف پی رو دوست داشتم. و اگه مثلا بخوام بازی فرام سافر رو رنک بندی کنم، تیر لیست کنم، حتی اجازه میدم که لایز آف پی خیلی یواشکی بیاد اونجا و اون رو بین بازی فرام سافر قرار بدم، تا اینکه مثلا کلا بازی سولز لایک چی میگم، بین بازی سولز لایک تجربه بازی نیو 1 و 2 رو نداشتم، اما حدودی راجبشون میدونم و حتی یه مقدار پلی دادم و دیگه حتی لوردز آف فال من بازی کردم و حرفایی که میزنم بعدن توضیح میدم که چرا دارم میزنم، چه جوری دارم میزنم. ولی بریم سراغش. گیم پلی سولزا انقدر خوب و درسته که میخوای تغییر بدی یا امضا بدی ممکنه خیلی محدود یا بد در بیاری، و یعنی ممکنه با محدود کردن و به یه سمت دیگه رفتن یه چیزی شبیه به سکیرو بشی، یا از اون طرف اگه بخوای مثلا دوباره خود سکیرو رو از توش یه چیز در بیاری شبیه به دایمیجر. اینا رو به عنوان مثال دارم میگم تا حالا بتونم یه سری حرفا رو بچینم و راجع به لایز آف پی صحبت کنم. اینجا لایز آف پی حداقلش اینه که توی اون پکیج کلی چیزایی که تغییر داده خیلی خرابش نکردن. یک سری جاها میتونه بد باشه، ولی یک سری جاها خیلی بهتر شاید. حتی یه چیز دیگه که نوشتم، اهمیت لایز آف پی به عنوان ادپتیشن از روی لیترچر یا همون شعر و ادبیات کلاسیکه، و اینکه چطور اون چیزا رو میشه آورد توی یه ستینگ خیلی به خصوص، و اصلا ستینگی که لایز آف پی داره و چیزی که طراحی کرده که آقا من فقط پینوکیو نیستم، من میتونم کل داستان‌های مثلا کلاسیک در کنار هم باشم توی یونیورس لایز آف دی، لایز آف ای، لایز آف مثلا سری بازی‌های لایز آف بشه. و به نظر من خیلی ستینگ خفنی داره و حرکت خفنی زدن و خیلی حائز اهمیت و قابل توجهه که اوکی تو چطور اون رمان‌های کلاسیک، اون مثلا ادبیات کلاسیک رو میتونی انقدر قشنگ با یک سری فرمول‌ها ترکیب کنی و میشه آقا هر چی باشه میشه در آورد. حتی بر فرض که داستان شاد کودکانه باشه، یهو سولز لایک و بلادبورن میچسبونی بهش، اصلا میبینی چیز عجیب و غریبی ازش در میاد. دسترس پذیری که داره و تفاوت تجربه به نسبت تغییر اون چیزای کوچیک یا دروش باعث میشه یک سری جا تجربه رو ازت بگیره، یه تجربه متفاوتی رو بهت بده. که مثلا چه بدونم آقا اوکی همین که اون سولو درجه میندازه بیرون از اتاق باس، چطور ممکن اون تجربه منو عوض کنه، یا مثلا یه آیتم بهم ندی که من برم توی باس اونو بردارم، مثلا چه اهمیتی داره، چه چیزایی عوض میکنه، چه فلسفه‌ای میتونه پشتش باشه، از نظر گیم دیزاینی چقدر تجربه رو عوض میکنه، از نظر اون داستان یا اون تو خود بازی و کلا اون تجربه‌ای که ما داریم دیگه. مثلا چه چیزی داره فرام سافر که اگه اونو برداره مثلا تو ممکنه چیزی رو از دست بدی که آره خیلی هم مثلا بهش توجه نمیکنن در هر صورت و شاید بهتر شبیه به لایز آف پی بشه. که جلوتر راجبش صحبت میکنم. روی یک سری موضوع دست میذارم اینجا، صرفا اشاره میکنم یا خیلی کوتاه یا خیلی کلی نظرم رو میگم، ولی شاید به نسبت علاقه من به اون موضوع یا اثر یا اینکه چقدر اشاره شده یا نشده ویدیو دیگه‌ای بدم که مختصر مربوط به اون موضوع باشن، تا این اجازه رو به خودم بدم که نه فرست ایمپرشن لایز آف پی 1 ساعت بشه، نه اشغال مترش 10 ساعت، و ویدیو متفاوتی بدم که مثلا تو رنج های متفاوت راجع به چیزها صحبت میکنم. مثلا همین قضیه دسترس پذیری الان میتونه یه بحث جدا باشه و چیزی نیستش که 100% من بخوام بگم بده یا خوبه، یک بحثی رو میخوام مطرح کنم و اینجا جاش نیست. و یعنی اینو میخوام بهتون بگم، شاید یک سری جا مثلا در همین حد من نوشتم، مثلا الان اینجا تک خط نوشتم اهمیت لایز آف پی اون ادپتیشن. حالا دوست دارم تو ویدیو همینو بگم و ردشم، ولی بعداً چیز خواهم کرد در رابطه با این اینسپیریشن یا پلاگریزم، چه بدونم دزدی هنری، سرقت ادبی، فلان هر چی که اسمش هست. لایز آف پی من اونقدر اذیت نمیکنه در این مسئله، ولی میفهمم که این بحث ها چطور میتونه مطرح بشه. یعنی خیلی جاها لایز آف پی همزمان اینجوریه که آقا چیزی که من خوشم نمیاد تو ممکنه خوشت بیاد، چیزی که من ایراد نمیبینم تو ایراد ببینی. یعنی هر دو طرف قضیه رو میشه درک کرد و نمیدونم بگم که مثلا یه سکه است که یه روش اینوره یه روش اونوره، چون کنار همن کامل. یعنی حس نمیکنم یه روی قضیه این باشه یه روی قضیه اون. و وقتی تگ سولز لایک میخوره، من عملا لایز آف پی رو بیشتر سولز لایک در نظر میگیرم تا یک چیزی مثل هالو نایت و اینا. میدونم بازی خوبی هستن، ولی ما داریم راجع به این سطح از شباهت داریم صحبت میکنیم و هالو نایت هم اوکیه، ولی خیلی بازی‌ها میان تگ سولز لایک بزنن به خود
خودشون به خاطر اینکه ترند شده یا هر چیز دیگه، اما واقعا سولز لایک نیستن. لایز آف پی الان با خودش اوکی هم تو کلیت و تو جزئیات میتونم یه مقدار گیر بدم، ولی اوکیه. در رابطه با گیم پلی که میگن نه شبیه دارک سولز، نه مثل سکیرو باید پلی بدی، نه مثل لایز آف پی، بحث به چندین سمت میشه کشیده بشه. اما یک سری جا این حرف که تو باید مثل لایز آف پی پلی بدی، به نظر من مثل همون یه چیز گیت بوده و میتونه به عنوان پیچوندن از این مسئله استفاده بشه و ایرادهایی هستش که بخوام مطرح کنم و دوباره برگردیم سر این قضیه که شما باید مثل لایز آف پی پلی بدی و به عنوان تعریف این جمله رو این سری بگم. و بچه یه چیزی من الان بگم، چون دیشب متنامو داشتم چک می‌کردم میدونستم یکم پرت و پلاست، الان هی تکرار نمی‌کنم که خب بچه من جلوتر دوباره روی این قضیه دست میذارم، خب عقب‌تر روی قضیه دست میذارم، فلان فلان فلان. این چیزایی که میگم و حالا توجه کنید، من جایی حس کنم چیزه توضیح اضافه رو میدم. لول دیزاین کلا یه قضیه داره که شما انقدر بعد خوب کار در بیاری که من مردم یا گند زدم، بنظرم تقصیر خودم تا بازی که 90% موقع هم میکنم تو سولز ها، ولی لایز آف پی چند جایی هستش که سر این قضیه اذیتم. یکم اون پوینت ترانزیشن ارلی به مید گیم رفتنه و اون مید گیم به اند گیمه خیلی اذیت میکنه، مخصوصا اند گیم و اون تهمهاش که انگار فقط با تعداد انمی و نوع پلیسمنتشون که اونم همچین تعریفی نداشت یه سری جاها رو شما سنگینی میکنن، مخصوصا که تا موقع شما انقدر قوی شدید که راحت رد کنید یک سری جاها رو یا انمی رو بزنید، پس کارش میخواد با تعداد در بیاره و به نظرم تکنیکایی که استفاده میکنه تا اون حس پروگرشن بازی توی دیفیکالتی رو بسازه یا القا کنه همچین خوب در نیومده. یک سری جاهای به خصوص تو هر بازی شما هر چی جلوتر میرید میخواید حس خفن‌تر شدن یا سخت‌تر شدن همه چی رو به خودتون بگیرید، ولی همچین حسی رو نمیتونه درست کنه یک سری جاها، نه باز همه جا، اینو تکرار نمیکنم هی. یک سری جاها خیلی وارد جزئیات من میشم، یک سری جا خیلی وارد کلیات میشم. حالا سعی میکنم اون جایی که نیازه تاکید کنم روی این قضیه و اگه تونستم اشاره کنم دقیقاً کجا منظورمه. کلیت بازی یه مسیر رو به بالایی داره میره، از یک جا بعد صاف ادامه میده، یکم میاد پایین و باز همونطوری ادامه میده. اونجوری نیستش که بگم با صورت میکوبتون زمین، ولی میفهمم که چرا مخصوصا اون آخرش مثلا یک سری اذیت شدن توی اون قضیه تکرار شدن باسه آخرش. به نظر من باحال بود، ولی بازم خب اوکیه، فرم تکراری بودن رو داشت یکم که حالا بیا دیگه 4 تا پترن اضافه کردیم که اون باز خوبش رو هم داشت، نه که نداشت. خودم هم گیر کردم، اذیتم رو شدم، لذتم رو بردم، ولی جای اشاره داره. کلا ما میگیم بازی 3 تا تایپ انمی داره و واسه خلاقیت خودش میاد نوع 4 هم میده، میاد میگه نوع 1 ربات ها هستن، نوع 2 مثلا انسان ها هستن و نوع 3 مانسترها هستن. یه نوع 4 هم بهت میدم، همون ربات ها رو با مانسترها یا کلا آدما رو با مانسترها، کلا چیزهای مختلف رو با مانسترها ترکیب میکنم و اون انمی ورایتی رو میتونه تا یه حد خوبی برای تو نگه داره که اذیت نشی اونقدر از اینکه چرا داری انمی تکراری می‌بینی. مخصوصا که اصلا یه سری انمی دیزاین شده طراحی شده کلا مثلا یکی دو تا بیشتر ازش تو کل بازی نیست و خوشحالی که اونقدر تکرار نشده و دائما جلو چشت نمیاد مثل لورز آف فالن. حالا تا اونجا که میشه سعی می‌کنم با یک سری بازی دیگه مقایسه نکنم، اگه مقایسه کردم من با بازی فرام سافر مقایسه کنم. ریپلیبیلیتی فوق‌العاده‌ای داره و خیلی اکسپریمنتال میتونید باشید با وپناش. بالانس وپن‌ها چیز نبود به نسبت کلیت گیم. بیلد استرنگث اصلا جایی نداشت انگار نسبت به سرعت همه چی و سیستم پری و این حرفا. نبود وجود پویز یا حالا کلا یه حرکتی که بشه زد برای بیلد استرنگث هم اذیت میکرد، ولی اینجا اشاره داره که بگم آره چقدر راحت میتونید سراغ بازی دوباره برید و چقدر راحت میتونید از وپن لذت ببرید، چقدر راحت میتونید مثلا بگید من این روی وپن مثلا سرمایه‌گذاری کردم، لول اپش کردم، حداقل تیغشو فعلا عوض میکنم با موو ست های یه چیز وپن دیگه امتحان کنم ببینم چی میشه چی نمیشه و میدونید ریسورساتون هدر نمیره، هیچتون هدر نمیره، میتونید راحت چیزای مختلف امتحان کنید. انیمیشن ها بزرگترین جاییه که مثلا من میتونم راجع به لایز آف پی به بیشترین صحبت رو بکنم. یه چند تا چیزو من میگم حتما مد نظرتون داشته باشید. همون قضیه سکه هستش که همزمان هم این ور قضیه دارن درست میگن، همزمان اون ور قضیه هم واقعا مشکل داره، هم خوبه، هم اینجوری همونجوری. یه ظرافت و دقتی هست بین یک سری چیزهایی که بازی داره و اونقدر 0 و 1 نیست، یا اگه 0 و 1 یک سری جاهای مشخصی کاملا افتضاحه یا فوق العاده است، ولی در کنار گرافیک، آرت دایرکشن، انوایرمنت و تمام چیزهایی که بازی داره میتونه که حداقل انیمیشن های خیلی خوبی رو هم داشته باشه که در عین حال یک سری جاها به شدت اذیتتون میکنن تو باسا و قراره بیشتر به اون انیمیشنه بخورید تا هر چیز دیگه. باسا میتونن خیلی آزاردهنده باشن به خاطر دو فیز بودن و شکل پترن ها و چیزهای ریز و درشتی که کنار هم قرار میگیرن و سیستمایی که کنار هم
کار میکنن یا حتی کار نمیکنن. بعضا ببین گفتم 2 تا مثال در نظر بگیرید. یکی اون سکه رو گفتم، ببین مثل یه بند متال میمونه، اصلا بند موسیقی میمونه، خب که همه کارشون درسته، وکالیسته هم کارش بد نیست، حتی شاید خیلی خوبه، ولی به نسبت بقیه بند درست صدا سازی نمیکنه برای اون چیزی که داره میخونه، یا نمیتونه سوار شه روی بقیه. همون صدا سازی که داره هم فیکسه ها، ولی یا باید بقیه بند بد به نظر بیان، یا خودش یک سری جاها بده و اون تغییر رو نیاز داره، یا میگم بد نیست، صرفا یه سری ادجاستمنت ها باید بازی داشته باشه. و خب نکته یه سری گیم هم همینه، شاید یه مکانیکی درست کار نمیکنه که باعث میشه یه چیزی به طرز عجیب و غریبی خیلی سخت باشه، ولی شما متوجه نشید به خاطر اینکه در نهایت رد که میکنید مثلا خیلی حال میده. مثلا یاد میگیرید با همون سیستمه، با همون مکانیکا کنار بیاید، اینجوری که نه من اینو کامل درک کردم پس همه چی درسته دیگه، ولی در صورتی که این شکلی نیست. یه چیزی با بقیه‌اش تداخل داره و به هم ریخته همه چی. و الان از 1990 تا الان من میتونم شروع کنم کلی گیم مثال بزنم واسه این قضیه که خب این کارو نمیکنه. و وقتی که اینجا بازی روی یک سری مکانیکا مثلا سنگینی تر میکنه، بر فرض حالا بخوایم اینجا سکیرو رو بیشتر مد نظر بگیریم، تو خود سکیرو مثلا خب اون کامبت 1 به 1 و اگه چند نفر میمدن جلوتون، بعضی موقع هندل کردن اون پریگار یا هر چی که هست سخت میشد و بعد یه فاصله میدادی. لایز اف پی هم گنگ پاساش میتونه خیلی اذیت کنه، ولی فقط به خاطر اون پریه نیست، چند تا چیز متفاوت کنار هم قرار میگیرن که اینا رو من کم کم میچینم و متوجه میشید که چرا دارم اینو میگم. و مثلا دیگه اون گنگ واسه اوج اون اذیت کردن نمیشه که من هیچ جوره نخوام باهاشون درگیر بشم. ببینید اگر ویدیو رو کامل نگاه نمی‌کنید و بین سگمنت‌های مختلف دارید میپرید، اون سگمنت‌هایی که به نظرم از هر جای دیگه مهم‌تره نگاه کنید، کلا حرفام متوجه بشید. اگه دارید ویدیو رو اسکیپ می‌کنید که نکنید لطفاً، ولی خب حالا اگه دارید این کارو می‌کنید، صحبت‌های مربوط به انیمیشن، صحبت‌های مربوط به پری، صحبت‌های مربوط به باسات چطوری تلگراف شدن، AI و کامبت اون قضیه، و اینکه باسات چطوری واکنششون میدن یا مثلا سیستم استامیناشون چجوری، اینا رو نگاه کنید بهتر متوجه میشید همه چیزا رو. خلاقیت توی لول و تکراری نبودن حس این که خب اینجا اینه، اینجا پویزن سوامپ، لول دیزاینایی که مثلا کردن کاش میتونست یک سری جاها مختص به خودشون باشه و امضای خودشون، ولی خب اوکیه، میگم شما ممکنه لذت ببرید و اون حس خوبی که مثلا از بازی قبلی دارید رو با خودتون ببرید. و منم بار اول همونطوری این حسو با خودم بردم، میگم که اینجا پویزن سوامپ، اینجا فورترس، اینجا اینه، اینجا اینه، اینجا اینه، اینجا اینه. و حتی به خاطر اینکه کارگردان گفته از رزیدنت ایول 4 و اینا هم الهام گرفته، وارد یک سری منطقه متفاوت هم که میشید، بازم نمیگی اینجا حس اون منطقه ها یا لوکیشن بازی فرام سافر نمیده. قشنگ یادمه واکنش هم من هم دوستم اهورا یا هر کسی که دیگه بازی کرده بود اینجوری که این منطقه بود چقدر شبیه رزیدنت ایول 4 بود، چقدر اون شکلی بود که اوکیه، این یک شمشیر دولبه تیزیه که تو از هر ورش بیفتی ممکنه صدمه ببینی و حتی روش که داری راه میری با اون ظرافت و دقته بازم ممکنه پاتو زخم کنه. و حرفم از همون قضیه سکه هست که هم جای تعریف داره، هم جای زدن داره، بستگی داره که حالا چه شکلی بهش نگاه کنید. اگه صرفا از این نظر بخوایم نگاه کنیم که اوکی اون منطقه ها رو در آورده، چقدر بهترشون کرده و چقدر اون اکسپریانس بیشتر به ذهنت میمونه که تو دفعه بعد به لایز اف پی فکر کنی، خیلی جاها این شکلی نیست. و کلا اگه منو بشناسید میدونید که الان من ممکنه اگه بازی آشغال کمتر ایراد بتونم بگیرم تا لایز اف پی به هزار تا دلیل مختلف. شاید متوجه نشم، دقت کافی رو به اثر ندم، شاید ارزش صحبت نداشته باشه و هزار تا شاید دیگه. ولی نکته اینه لایز اف پی رو انقدر براش وقت گذاشتم و انقدر دوست داشتم که میخوام هی بهتر و بهتر باشه. یعنی من با این حرفم دارم تاکید میکنم که بازی خوبه و یه استانداردی رو داره و رد کرده. و اگر که بازی رو تجربه نکردید و ویدئوی من رو دارید میبینید، بچا اشتباه دارید میکنید، بخاطر اینکه ویدیو من یک ویدیو ویش لیست الان و من این چیزا رو میگم امیدم برای اینه که تو DLC یا نسخه بعدی بهتر باشه تا حداقل از اون ناامید نشم. و ایرادهایی که دارم میگیرم و یک سری جا به نظرم واقعا ایراده توی این یک مورد، نه همیشه، نه با اثرهای مشابه، توی این یک مورد اینطوری هم که کاش تو اینجا بهتر و بهتر و بهتر بودی، ولی هنوز خیلی دوستت دارم. اصلا فاز مثلا چه بدونم اوه تو غلط کردی اینجوری بودی، نه حس خوب، فقط حس خوب به سر جا گرفتم. یه سری جاها خود اثر اونقدر منو میکشون بیرون که باعث میشد اینجور چیزا رو نوت کنم و یادم بمونه. کلا در رابطه با لایز اف پی پیچیده تر از این حرفاست بحثی که داریم میکنیم و از طرف اینم هست میگم من وقتی از لایز اف پی لذت میبرم ممکنه یه لحظه نتونم بیام بیرون از اون حسی که دارم و صرفا
صرفا لذت ببرم از لحظه‌ای که دارم یا چیزی که بازی ارائه میده و کاملا منو مبهوت خودش میکنه. ولی وقتی یک جا اون ایراد میاد جلوی چشمم و خود بازی منو از اون حس در میاره یا باعث میشه به یه چیزی فکر کنم، مشخصا راحت‌تر برام قابل طرح میشه یک سری چیزا و بیشتر باعث میشه تو ذهنم بمونه یا نوت برداری کنم، تا به نسبت به جاهایی که اون پکیج انقدر خوبه، اون که دست و پامو میبنده به صندلی و فقط منو فرو میبره تو خودش و اجازه نمیده من کاری کنم اصلا یا به چیزی فکر کنم. که باز من فرصتی نداشتم 3-4 بار بازی رو برم. همون موقع چون شیر میدادن راجع به چیزای خوبش هم صحبت کردم توی واکترو و قدردانش هستم و باز هم صحبت میکنم. امیدوارم این چیزای منفی اونقدر بار چیزی نداشته باشن، ولی در فرصت مناسب خیلی مشخصا دست روی یک سری اثر رو میذارم. 5 سال دیگه مثلا وایس اکتورها یه مقدار برای من مطرح بود بحث کردنش. آره میدونم از یه طرف وایس اکتور ژپتو خیلی خوبه، مثلا وایس اکتور همون مارجید بوده. از یه طرف یک سری جا حس میکردم جوری که مثلا اینا بیان میکنن به نسبت ادبی بودن اثر کاش این شکلی نبود، کاش حس قضیه رو مثلا بیشتر میگرفتن. یک سری جاها اذیتم میکردن، صرفا برام قابل مطرحه و اگه خیلی بیشتر دوست دارید بدونید و ممکنه خودم مثلا ویدیو ندم و اینا راجع به تک تک چیزایی که الان دارم اشاره میکنم توی واکترو مشخصا هر جا که تجربه کردم تمام چیزایی که نوت برداری کردم وایس گرفتم یا بعدن به ذهنم رسیدن ننوشتم نگفتم، ولی اون لحظه دیگه خیلی فرست ایمپرشن تره بازم این قضیه وایس اکتور تو ذهنم بوده. سیستم دروغ و حقیقت به نظرم باحال بود ولی جای کار داشت، یعنی یک سری جا رمزآلود بودن رو داشت ولی در عین حال قابل پیش بینی بود ولی هنوز قابل قبول و خوب. بازی خیلی خوب بود، تو رو موجب میکنه که یه پلی ترو دیگه رو کامل ببری به نسبت بازی دیگه سولز. اگه بگیم کاملا شانسی تو از اول میدونی داری چیکار میکنی و با صرف سیو گرفتن میتونی همه اندینگ ها رو توی پلی ترو بگیری، اینجا تو در هر صورت میخوای، نیاز داری، باید و اون بایدن اذیتت نمیکنه، لذت میبری از این چندین بار پلی دادن و یه سری کرم‌های مشخصی داره که باعث این چیزا میشه. حالا چه گرفتن مثلا موزیکا باشه، دیالوگا باشه، درک نکردن اون دیالوگی رباتایی که مثلا ترجمه نمیشه تو پلی ترو اول براتون باشه که بخواید دوباره اینو برید. و مثلا میگم سر اون قضیه دروغ یا حقیقت کاش آپشن های بیشتری داشت و حالا نمیگم خیلی 0 و 1 بود، ولی مثلا یه کوئستی رو مثال میزنم، شما یه دستکشی میگیری اینو میدی به یه نفر، دروغ بگی یا راست بگی به واسطه اینکه مثلا به طرف حس مثبت رو بدی با دروغ یا با حقیقت ناراحتش کنی، ولی چه کرکترت چه شما به عنوان پلیر به واسطه اینکه میدونید آقا این خانومه یک بلک اسمیف فوق العاده است، میدونید که اون حقیقته در اصل باید سوال باشه که آقا خب چرا دستکش تو دستت نشد، پس من میفهمم که علی دوری ایمپاستره. این چون خیلی ساده و سریع متوجهش میشید و به نظر من خیلی قابل درکه، مخصوصا که اصلا حقیقت رو میگید، حالا باز قابل حدسه، باعث میشه که مثلا حس کنید شاید کاش یک سری جاها میتونست هوشمندانه‌تر و بهتر کار کنه ولی هنوزم بامزه در آوردن. یعنی مثلا پشت هر آپشن تو هیچ کدوم الکی حس نمیشه یه مسیر دیگه رو داری میری، نه فقط به خاطر اینکه یه اندینگ دیگه بهت میده و عملا تو سیستم آنر توری داری. آنر که نه انسانیت، ولی خب مثلا به خاطر این دارم میگن که شما مثلا یه کاراکتری داری، این میتونه تشخیص بده که شما دروغ میگید یا حقیقت. خب پس آیا این جواب شما رو بی اهمیت میکنه؟ نه، شما با دروغ گفتنتون مثلا درس به طرف نشون میدید که ببین من بازم به دروغ میگم، تو میدونم تو میفهمی من دروغ میگم ولی بازم به دروغ میگم که ایدئولوژیاتو زیر سوال ببرم. و این خیلی هوشمندانه و خوب درآورده اینو. یک سری جا خوب با این قضیه بازی میکنه، کاش حالا یه مقدار مثلا بیشتر تو تصویر میمد این مکانیکه. تو کل لایزافی باسی نیستش که بگم تکنیکالی خیلی سخته یا سورپرایزم میکنه، یه بخشی خیلی زیادی از اون سختی به نسبت اچ پی میومد که تو پچ ها یه جور فیکس شد، حالا خیلی کم به نظر میمد و انگار نمیتونست اون تعادل رو حفظ کنه. یا انیمیشن، اصلا مخصوصا انیمیشن، ولی بذار راجع به اون اچ پی هم یه مقدار صحبت کنم. در هر صورت دو فیز بودن باس ها این شکلی اونم انقدر میتونه آزاردهنده باشه، در عین اینکه اون باس های اصلی لایز آف پی خب اونقدر زیاد نیستن و منطقیه که این کارو کردن و به جاش مثلا 6 تا باس دیگه طراحی نکردن، به خود اون باس 2 تا فیز دادن. به نظر من میتونه راه حل بهتری باشه، به خاطر اینکه مهم نیست شما چقدر اون فیز اول سخته، مهم نیست چقدر راحته. اگه راحت باشه از این ور قضیه میافتید که خب صرفا بعد یه وقتی بذارید، یه حوصله‌ای خرج کنید، دمیج نخورید، هیچی نشه، رد کنید. اگه خیلی سخت باشه، حتی اگه لذت ببریدم، شما باید پترنای اون فیز 2 رو یاد بگیرید و اون فیز اوله کلا به یک روند بورینگی تبدیل میشه که تو اینجوری آقا من اینو زدم دیگه، اینقدر زدم، همه پترناشو حفظم، فقط رد شو، فقط میخوام برسم به فیز 2 و حالا کلا واسه اگه یه شکلی باشه که اون فیز 2 هم لذت نده، شما
شما اینطوری میشه که اینم زدم، یعنی اون حال نمیده بهتون که واه ایول چقدر عجب باسی زدم، چقدر عشق کردم، مثلا چقدر خوشحالم پترناشو یاد گرفتم و این حرفا. فقط میخواید برید که یه چند تا باز توی این دسته من قرار میگیره، ولی یک سریاش مثلا با اینکه ساده بودن یا مثلا حتی به اندازه یک سری باز سخت نبودن، مثلا من توی اونها میذارم که میگم من اینو دوست دارم باش فایت بدم، دوست دارم هر از جلوش باشم، اینا هر چقدر کنده هر چقدر سریعه. حالا این بحث انیمیشن‌ها چیه؟ انیمیشن‌ها بعضی موقع خیلی ویرد و عجیب بودن و اون شفافیت کامل رو نداشتن و باعث اذیت کردن پلیر میشدن که نمیدونم چرا کسی اونقدر راجع بهش صحبت نکرده که تا حدی قابل درکه، به خاطر اینکه بازی تا یه حدی به نظرم حتی آندر اپریشیت شده است و منطقیه که تو وقتی میخوای ویدیو ندی دست رو یک سری ایرادها نذاری که خودم هم این کارو نمیکنم. یعنی من اینجوری هم که آقا به نسبت اینکه بازی شناخته نشده است یا کسایی که ویدیو رو دیدن ممکنه نرن، دست رو یه سری ایرادا نمیذارم که اون آدم ایرادا رو بهونه نکنه و تجربه نکرده نگه که خب من سراغ این گیم نمیرم. نه، کاملا ماست پلی لایزافی، مخصوصا اگه سوزار دوست دارید، حتی مخصوصا اگه دوست ندارید، که جلوتر راجع به این قضیه چیز خواهم کرد. اون انیمیشن ها یه سری جا بگم دارک سولز 2 فکر کنم خوب متوجه شید. اگه دارک سولز رو تجربه نکردید صرفا میتونم بگم که مثلا اون انیمیشنه در حالتی که توی اون 60 فریم پر سکند باشه، توی یهو مثلا انگار 4-12 فریم یهو دسته میمد تو صورتتون و اون اسموف بودن رو نداشت، خیلی جامپ اسکیری گاچاتوری میشد. و من حتی یه وقتی رو گذاشتم جدای از اون بخشی که توی واکتروم ادیت زدم و انیمیشن لایزافی رو گذاشتم کنار بازی سولز، یه وقتی هم گذاشتم کلا انیمیشن تک واسه مثلا انیمی لایز اف پیو با انیمیشن سولز مقایسه کردم. حالا نمیدونم این وقت رو بذارم تو ادیت بخوام به شما نشون بدم یا نه. اگه این کارو بکنم خیلی خوب میشه، اگه این کارو نکنم دیگه واقعا دستم پریده، ولی احتمالاً این کارو بکنم مثل ویدیو پروبت که میاد انیمیشن یا چیزای مختلف کنار هم مقایسه میکنه و هیچی هم نمیگه، همینجوری مثلا فقط همون ویدیو رو بذارم. و حالا اینکه توی اون انیمیشن چطور کدوم بازی میتونه برتری داشته باشه و اینا اصلا بحث نیست. ببین به تو فرصت یک سری چیزا رو میتونه بده انیمیشن. حتی مثلا همون دیلی رو در نظر بگیریم، میگم انگار دیلی اتک نیست، گاچا مومنته که ها دیدی گولت زدم، من میتونستم در حالی که مثلا دارم به سمت پایین میام و فرود میام به سمت زمین، مثلا یهو بدم راست و بیام تو دل تو، مثلا یهو اونم یهویی ها و حس نمی‌کنی هیچ وقت که تو اون ریتم فهمیدن انیمیشن میافتی. و شرح دادن یک سری چیزا هم خب یکم سخته برام، امیدوارم اونقدر منفی به نظر نیاد، هرچند که به نظرم مشکل تکنیکال مثلا ابجکتیویتی چیزی داره و میتونه فیکس بشه. و یه پرانتز باز کنم، آره انیمیشن باید یک سری جاهای جوری باشه، یا مثلا چه بدونم برای یکی مثل خود کاراکتر اصلیتون که یه عروسکه یا ربات ها خیلی خوبه، ولی یه سری جا از یه تکنیک استفاده میکنه که توی انیمیشن ها استفاده میشه، کارتون های قدیمی. مثلا میگم تام و جری رو فرض کنید، تام میاد پاهاش به صورت دایره‌ای با سرعت خیلی زیادی میچرخه و تو رو آماده میکنه، تو ذهنت جلوتر حدس میزنه که این قراره یهو از صفحه بره بیرون و بدوه و همین اتفاق هم یهو تو چند فریم خیلی کم میفت. از همین تکنیک چند وقت پیش توی انیمیشن نه توی تیک تاک و این ور اون ور مردم استفاده میکردن و شما رو سورپرایز میکردن، حالا کمدیشون رو درست میکردن. چطوری؟ با اون حرکت هیچ وقت نظر حرکت بعدی تو بفهمن، طرف خم میشه میره سراغ کفشش، تو ذهن در جا حرکت بعدی رو تصور میکنه اما طرف یه کار دیگه انجام میده و اینجوری باهات بازی میکنه. تو انیمیشن ها هم خیلی از این قضیه استفاده میکنن. اینجا تا یه حدی مثلا اون بیلداپ رو میکنه، تا یه حدی بهت فرصت رو میده، ولی انگار یهو از اونجا بعد کلا دیگه میاد تو صورته. تو بازی فروم سافر هم به تو اون فرصت رو میده، یعنی معمولا کاراکترها مثلا واسه یه سری حرکتاشون بیلداپ دارن و یهو میان توی صورتت، ولی اون یهو اومدنه خیلی نرم‌تر و اسموث‌تره، انگار فریم به فریمه و مثلا اینجوری نیست که 4-5 فریم از کل صفحه رد شه بره یا مثلا نبینی، انگار فریم خالی باشه اون وسط. حالا من اینو مثالی که زدم یه دونه ویدیو درست کنم و اینا رو کنار هم قرار بذارم و راجع به اون تکنیک‌های مختلف و انیمیشن بیشتر صحبت کنم، بیشتر متوجه میشید. ولی خب همینقدر کافیه و بیشتر از اینم باز جلوتر توضیح میدم اگه اشتباه نکنم. حالا یه مش مثلا زامبی ان، جونورن، فلانن، یه مش رباتن. خب ربات کلا انیمیشنش میتونه سخت باشه، یه جوریه عجیب و غریب رباتیکه، ولی اون هیومنا یا اون جونورا هم انیمیشن های اون شکلی داشتن که اصلا نه به اون آناتومی انگار میخوره نه به اون فریم پر سکند درست در اومده. حالا اون آناتومی حرف درستی نیست، ولی خب ولی بازی کرده باشین متوجه حرفم میشه که به نظرم میاد یه سری از اون کمبود تجربه شونه
ولی حدس میزنم بعضی جا از عمده، که یعنی یهو اون شخص تو رو آفگارد بگیره و نذاره توی اون ریتم بیفتی با سورپرایز کردنش و با اون شکلی بودن انیمیشن ها تو رو تو اون فاز تکرار کردن باس بندازه که بار اول نزنی و این حرفا. چرا؟ چون گفتم در عین حال انیمیشن ها خوبه. انیمیشن یه شکلیه که بار اولی که میرید توی باس حس میکنید تک تک کارایی که اون باس داره میکنه رو متوجه میشید و از همون اول میتونید همه رو پری کنید و بزنید تا اینکه یه اتفاق میفته و میبینید که این پروسه چرا اینجوریه و اذیتتون میکنه. ببینید مثلا میگم تو بازی فرام سافر حالا من اذیت میکنم، ولی یه سری جاها من میگم آقا تا وقتی که تو 70% 80% حالا 1% به خصوصی از پترنا رو یاد نگرفتی، توی اون پروسه یاد گرفتنی و هیچ اشکالی نداره بمیری. تو انقدر بازی رو میری، خب این پترنا این انیمیشن میاد دستت، بعد انیمیشن بعدی و بالاخره باس رو میزنی و چقدر خوشحالی از اینکه میزنی. تو لایز آف پی یک سری جا از همون اول حس میکنی که متوجه انیمیشنا اون نوعی که اون باس تلگراف شده یا ای آی چطوری به تو واکنش نشون میده که اینو واقعا نمیتونید متوجه شید و یه سری جا عجیب غریب میشه چیزش کرد، متوجه دارید میشید و از یک جایی به بعد اصلا همه انیمیشنا رو حفظید ولی هنوز نمیتونید بزنید، به خاطر اینکه انیمیشن یک شکلیه که باعث میشه اون پریه انگار درست تایمینگش به نظر نیاد، انگار یه جوری باشه، انگار یهو میاد تو صورتتون. در ازاش الان مثلا میگم پری تایمینگ با اینکه از سکیرو کمتره ولی به نظرم اوکی بود، نمیتونم بگم خیلی کمه. اگه پری تایمینگ بیشتر بود کل بازی رو احتمالاً تو 3-4 ساعت میتونید برید، حتی اگه اندازه سکیرو بود. سکیرو انقدر فوکس روی اون یه مکانیک که پری تایمینگ بیشتری بهتون میده، ولی صبر کنید ببینید چی میخوام بگم. یه سری چیزایی که اذیتم میکرد نسبت به زاویه حریف، من وپن و همه چی و اینکه مثلا یهو از فلو پری کردن در میمدم، من اتک میخوردم مثلا وسط پری کردن، بخاطر اینکه کاراکترها مثلا چون جابجا میشدن توی زاویه قرار میگرفتم که یهو پری نمیکرد و یورو داره 26 تا اتک پشت سر هم میده و مثلا از من دیگه انقدر میخوردم که نمیتونستم بیام بیرون، مخصوصا که کمبود آی فریم یا اون پویزه یه سری جا مثلا حس میشه. حالا مثلا کاری ندارم به این که از وسط انیمیشن یا اتک طرف نمیتونید شروع کنید به پری کردن یا گاری، حالا مثلا خیلی سخته، ولی همون قضیه بند متاله بود که مثال زدم اینجا، همینو میخوام بگم. مسئله به نظر من تایمینگ پری نبود که بعضی موقع اذیت میکرد، اون شکل انیمیشن باسا بود که باعث میشد به نظر بیاد من تایمینگم مشکل داره، یا مثلا تایمینگ خیلی وحشتناکه یا واقعا مثلا به مشکل بخورم سر اون و کلا آره این قضیه اذیت میکرد و میتونم فعلا برم سراغ چیز بعدی که نوشتم. متوجه اون فاز ادای احترامش به هنر، سولز و هر چیز دیگه هستم. صرفا انقدر همه راجع به این موضوع صحبت کردن که من اونو توی فرصت دیگه ویدیو مجزا دیگه میدم، شاید جور دیگه با پرسپکتیو دیگه و ببینم چه میکنم. کلا حتی اگه اورجینال ترین چیزی نبود که پلی دادم، بازم جزو بهترین هاش بود و لذت بردم و این بازی از اون بازی میتونست باشه که دقیقاً از اون ور قضیه بیفته. یعنی اگه بد بود همه میگفتن آها چون کپی سولز بود بد، آها چون اورجینال نبود بد بود، آها چون مثلا چه بدونم الهام نگرفته و دزدی کرده بود هیچ چیزی از خودش نداشت بد بود. ولی حالا که همه چی خوب در اومده همه میگن اونجوری نیست. نه یه حدی داره دیگه، اینقدر حالا چیز نکنید. و بازی انقدر خوب بودش که اصلا اجازه نمیداد به این چیزاش فکر کنید، اما بعضن خود بازی فرصتش رو میداد که خب حالا یادت بیارم که وقتش حالا ورژن فلان چیز بازی مثلا فلان رو تو لایز آف پی ببینیم، که مثلا یهو منو میکشون عقب و یادم میورد که یه جا دیگه همونو دیدم، مثلا داره به تو یه فضا دیگه ببینید که بعضی موقع بهتون حال میده بعضی موقع بهتون حال نمیده، بستگی داره. اگه به سولز علاقه‌مندید یا حتی نیستید که به نظرم تعریف بهتریه، میتونید این بازی رو تجربه کنید. مخصوصا میگم حتی اگه علاقه‌مند نیستید ممکنه یهو بگیره و تمام تغییر ریز درشتش خوشتون بیاد. اینو توی یه ویدیو دیگه گفتم، اینجا هم میگم. ببینید کلا یک سری جاها این بحث میتونه احمقانه باشه که تو از ژاپن خوشت میاد پس از گوستا سوشیما خوشت میاد. خب این شکلی گفتنش بده، بر همین من میگم اگه خوشتون نمیاد تازه این اثر میتونه شما رو حتی بیشتر جذب کنه. ولی خب اصل قضیه که تعریف میکنن اینه دیگه که آقا من مثلا سولز پلیرم، عاشق بازی فرام سافرم، همه چیز رو بیشتر راجع بهشون میدونم و میفهمم، تجربه همشون رو داشتم و حالا مثلا منی که اینا رو دوست داشتم و استانداردم بالاست هم باز اینو میپذیرم. اصل قضیه اینه. ولی خب چون هر دفعه نمیخوام انقدر توضیح بدم و احتمالاً یه ویدیو مجزا برای این بدم که هر موقع اون مثال برعکس رو زدم این توضیح رو ندم، چیز کنم یه ویدیو مجزا درست کنم. ولی آره کلا تو هر دو طرف قضیه خیلی تجربه اوکی میتونید از لایز آف پی داشته باشید. اینتروداکشن خوبی به سولز هاست یا حتی کانتراست خوبی یا فن سرویس خوبی. حتی فرصت کنم فکر کنم بشم 2-3 دور دیگه بازی رو برم، ولی تو بیانس بازی تو لیستم زیاده، خود دی ال سی لیدرینگ هم تو راهه و
خب ممکنه که نه. رفرنس هایی که همزمان به چند تا چیز میزد باحال بود، چه کمیک باشه چه اثر اصلی و الی آخر. مثلا میگم یه کاراکتری هست اسمش تو فلان زبان معنیش میشه هارلی کوین، خب نمیگم این صرفا معنیش میشه هارلی کوین، میام یه کاراکتر دیگه میذارم جلوی این که این همزمان انگار هم ریدلره هم مستقیم رفرنس به استروبوی پینوکیو رو نمیدونم نخونم هنوز داستانشو، هم میام یه کاراکتر جلوش میذارم که میام میگم تو هم حکم ریدلر داری، هم انگار جوکری، هم هارلی کوینی، هم بتمن میذارم جلوت، هم همزمان همه اینا هست، همون عاشق و معشوقه ای، هم یه هیرو ساختی، هم این کارو کردی، هم به من ریدل میدی، هم دیزاینت همه چی مستقیم رفرنس استروبویه. و من خیلی حال میکردم با این رفرنس های چند تایی همزمانش. مثلا توی خودش دیو دلبر داره، ماینر اسپویلر من میتونم بگم بخاطر اینکه چیزی در داستان لو نمیده، ولی خب یه کوسته میتونید نگاه نکنید، توی سگمنت میذارم روی تصویرم سعی میکنم بزنم اگه فراموش نکنم. یه دونه کاراکتر داره بل، بعد این کاراکتر شما رو نجات میدید، اونقدرم کاری باش ندارید، بعد یه جا میگه معشوق من، پارتنر من، هر چی من هست برو شما نجات بده، و شما اونو میرین مثلا نجات بدی، میبینی این چی شده، هیولا شده، مانستر، بیس، بیوتی اند بیس، مثلا خیلی هوشمندانه یک سری چیزای این شکلی تو خوش جابلی، خیلی گوگولی و قشنگ و خیلی دوست داشتنیه، واقعا خیلی دوست داشتنیه. جلوتر گفتم کوالیتی آف لایف ایمپروومنت های خوبی داره که بعضا میتونم مجزا جور دیگه راجع بهشون صحبت کنم. و اگه خواستید یه سری چیزا رو ببینید، پیشنهاد میدم که واکتور لایز اف پی رو ببینید. و یک سری چیزا رو خودم نوشتم، به خودم گفتم که مثلا آره صحبت فلان توی واکتور رو بهش اشاره کن، و من واکتور رو مثلا ادیت زدم و 10 ساعته. خب پارسا الان برم 10 ساعت واکتور رو ببینم که مثلا بفهمم چه حرفایی زدم، از اونو ویدیو بکشم بیرون یا بخوام اینجا اضافه کنم. او مای گاد. یه سری جاها توی اون مسئله پری در این که لذت می‌بردم که کاش بازی یه راه حل بیشتری به من میداد که اوکی من فقط میخوام داج آنلی بازی کنم، من فقط میخوام پری آنلی بازی کنم، یا میخوام به شکل تو بازی کنم. این راههای مختلف رو بهم بده و بذار رول پلی کنم با مکانیک هایی که داری. یک سری انیمیایی داره که به هیچ وجه نمیذارن پری کنی یا به هیچ وجه نمیذارن رول بدی، باید یکی از اینا رو در هر صورت انجام بدی، یا مثلا به هیچ وجه نیست، خیلی بیشتر الکی اذیتت میکنن، شاید حتی نسبت مثلا به یه باس. و اصلا یک سری جاها بد سنگینی میکرد دیگه. مثلا توی اون مسئله پری تو کلیت بازی حس میکردم که فقط راه حلش همونه و حس نمیکردم بعد راه دیگه پیدا کنم یا مثلا جوری که میخوام بازی کنم. اینجوری بودم که اوکی مثلا باید انقدر این پری رو یاد بگیرم و موقعیت یا یه سری چیزا با هم یار باشه که بتونم رد کنم، در صورتی که میتونه اینجوری نباشه. دوباره برگردم سر قضیه باسا، سر چنج پترن ها و اینکه وقتی فاصله میگیرید یا نزدیک میشید باعث میشه چطور اون باسه یا اون AI بهتون واکنش بده. نه فقط باس، کلا AI چطور واکنش نشون میده نسبت به اعمال شما و کارهایی که میکنید. مثلا میگم اوکی بازی مشخصا یه سری مکانیک های گذاشته که شما اینجوری بازی نکنید، ولی حالا ما میگیم آقا شما میخوای 2 تا اتک بزنم بعد برگردم عقب بعد دوباره برم تو صورتش. این خیلی سخت تو لایز آف پی اینجوری میشه بازی کرد، انگار اصلا هم چیزی رو مد نظر نگرفتن. یه سری جا وقتی میخوای فرار کنی و اون فرصت استراحت رو به خودت بدی اصلا نمیتونی پیداش کنی و خیلی سخته. انگار مثلا یه لحظه بعد یارو استاگر که کردی بگی اوف خب بذار هیل کنم، بذار بزنم، خب استاگرم پریدم به جهنم، حداقل اون فرصت رو پیدا کردم. و حتی یک سری جا شما فاصله میگیری اینجوری که اوکی بذارین یه لحظه اتکشو بزنه، اتکشو زد من دورش مثلا چیز میکنم، یه ذره میچرخم، شارژ میکنم، هیوی اتک هم میزنم، اصلا نمیذاره، یهو میره تو اتک بعدی یا پشت سر هم اون پترناشو ادامه میده و انگار استامینایی نداره که تموم بشه و بهتون اون فرصت رو بده. برای همینه که بیلد استرنگث کلا انقدر سخت میشه. یک سری جای جزئی وارن که مثلا فرار کنید استامیناتون پرشه یا مثلا هیل کنید یا حالا یه حرکتی بزنیدم کمتر فرصت پیدا میکنید، ولی اگه خواسته باشید این کار رو بکنید قطعا حس کردید چیزی که میگم. یعنی مثلا میگم خود همون سکیرو هم وقتی حس میکردم خیلی این جو سنگینه و نیاز دارم مقدار فاصله بگیرم، میدویدم میرفتم اونور، میدونستم خیلی راحته مثلا یه ذره بذار فرصت بگیرم دوباره برمیگردم صورت انمی، مسئله‌ای برام نیستش هیلش پرشه، یه لحظه من فرصت بده. ولی اینجا مثلا نسبت اینکه یه سری مکانیکای مختلف باشن که مثلا چه بدونم اون باس هیله باید پر میشه آروم آروم، اگه مثلا اون استاگر اتکر نزنید اون دمیجی که دادید ممکنه همه رو دوباره پر کنه اینا، چون انقدر میخواد تشویقتون کنه که مثلا اگریسیو بازی کنید، انگار به اون بخش دفنسیو اسلو بودن بیلد استرینگ فیالا یه سری جا چطور من خودم موقعیت و فرصت
فرصت پیدا کنم فاصله بگیرم اون باس چطور واکنشش رو میده اصلا فکر نکرده، در صورتی که بازی فرام سافر به این فکر میکنن که آقا من نمیام به این فکر کنم که تو چند تا بیلد داری، من دارم میام به این فکر فاصله تو از من چقدره، اون فاصله تو از من چقدره واکنش باس یا اون AI رو به نسبت شما متفاوت میکنه و فرصت بهتون میده که حالا یه سری حرکت‌ها بزنید دیگه. اینجا همچین چیزی اصلا حس نمیشد. من دائما فکر میکردم که اگه تو صورت باس باید باشم و اصلا یه سری به فکرم نمیرسید که دیگه فرصت فاصله دادن به خودم بدم و امتحان کنم یک سری چیزا رو، چون اون ثبات و اون کانسیستنسی رو نداشت تو یک سری چیزا. مثلا میگم این ثبات رو واسه چی دارم میگم، اینو شرح بدم که متوجه شید. مثلا الن ویک اینو مثال زدم و سر بازی دیگه هم میزنم، مثلا بالدرز گیت 3 هم حتی میشه مثال زد. شما میگی تعریف میکنید تو اول بازی آقا به این بشکه تیر بزنیم بشکه منفجر میشه، من یه بار میزنم منفجر نمیشه، حالا به دلیل باگ بوده هر چی بوده دیگه اونجا به بعد نمیزنم دیگه، امتحان نمیکنم حتی یه جا دیگه هم چیزی رو بخوای، به خاطر اینکه اون ثبات نداشتی. اصلا به نظر من به خاطر همینه که روی نردبونا اسپری زرد میپاشن. خب تو یه بار به من نردبون نشون دادی و من از اون نردبون میتونستم برم بالا، هر جای دیگه نردبون گذاشتی میفهمم باید برم بالا، اسپری زرد نمیخواد. ولی چون یک سری جا این کارو میکنی و من از اون نمیتونم برم بالا، اسپری زرد میپاشی که بفهمم اینجا میتونم این کارو بکنم. حالا اگه اون اسپری زرد نباشه چی میشه؟ من گیج میزنم. خب همچین چیز ساده ای ممکنه یهو از ذهنم بپره و فراموش کنم. این چیزی که گفتم در حد مثال، الان بحث متفاوتی راه نندازید یا نزنید جاده خاکی ها، ولی مثال زدم که بهتر اون حرفمو درک کنید و متوجه بشید که اون واکنش AI نسبت به کاری که شما میکنید چرا یک سری جاها مثلا اون کم میاره یا شما یهو تصمیم میگیرید که یک سری کارا رو نکنید و اذیت میشید. خلاصه که آره این پترن باسا و کلا AI یه سری جاها اصلا معلوم نبود چطوری دیلی میدن، یا استامیناشون داشت تموم میشه، یا تو کی میخوای فرصت بدی به ویدیو استرنگث که به تو اتک بده، اگر یارو فقط نخواد پری کنه چیکار کنه. میدونید کلا یک سری جاها حس نمیکنید که راههای خیلی زیادی هست یا مثلا خیلی پیچیده و کامپلکس استراتژی مختلفی میشه چید و کارهای مختلفی میشه کرد. یه سری راه مشخصی هست که حالا هست و بر همینم میگم نباید درگیر فلسفه گیت گود یا پلید لایک لایز اف پی بشی. کاش راجع به اون مسئله ویدیو میکردم، هنوز درست نکردم. قبل اینکه روی سولزدگی دست بذارم احتمالاً راجع به مسئله دست میذارم و راجع بهش صحبت میکنم که بگم آقا منظورم از این قضیه چیه، که موضوع مهمی هم هست. ولی کلیت قضیه اینه که آقا این گیت گود و اینا یه موقعی میتونه بهونه باشه. یه آدمی که 150 بار به یه باس گیر کرده ممکنه واقعا گوساله باشه ها، ولی وقت بیشتری رو با اون باس گذرونده تا شما که دوبار بازی کردید و احتمالاً باگ های بیشتری میتونه ازش بکشه بیرون، یا شاید پوینتی که روش دست میذاره و جوری که گیر کرده اگر اونو ما مد نظر بگیریم بتونیم کیفیت و کوالیتی اون بازی بهتر کنیم و گوش دادن به حرف اونم همچین چیز بدی هم نیست. من خودم هم پلیر خوبی نمیدونم و جایی که گیر میکنم 90% گیرم همینه، سعی میکنم تشخیص بدم که مشکلم منه، کجا میتونم فیکسش کنم، یا مشکل بازیه. حالا جایی که مشکل از منه هم چقدر اون از تجربه از عمد مثلا بازی بهش فکر کرده، من باید به این تجربه میرسیدم نمیرسیدم، همچین حسی میگرفتم یا نه. یه چیزی که کاش بازی داشت مثل سکیرو بود که مثلا من بتونم باسا رو که زدم انتخاب کنم، هر باسی که میخوام دوباره تکرار کنم. خیلی به نظر من جاش خالی، حتما به عنوان یه آپدیت باید اضافه بشه. هرچند یک سری باسا اصلا اینجویبل نبودن و عمرن تکرارش میکردم، ولی خب من خیلی چیز میز نوشته بودم و نوشتم، کلی وایس گرفته بودم، فکر کنم یه بخش زیادی از اون تعریف‌های مثبتم رفته تو وایس، برای اینکه ویدیو خیلی طولانی نشه، چون فکر کنم نیم ساعت تا یک ساعتی باهاتون کار دارم، امیدوارم بیشتر نه. دیگه دارم سعی میکنم فقط اون متن‌هایی که نوشتم و از روشون بخونم و همین ویدیو اومد به علاوه اون وایس رو مد نظر میگیرم برای یه ویدیو دیگه که مثلا میگم اوکی دوباره یه نگاه میکنم به این ویدیو ببینم کجا مثلا نظرم متفاوته دوباره بازی کردم و اینا. یه سری حرفا هم که نزده بودم اونا رو میزنم، یا مثلا ببینم کجا اونا عوض میشه اینا. و آره فعلا همینو بریم جلو که کل چیز مختلف هست برای اشاره کردن. داستانشون اجازه تصویرسازی به مخاطب میده که هر کسی یک جور برداشت داشته باشه و این حرفا. یعنی مثلا خودشون یه برداشتی از پینوکیو داشتن، حالا برداشت ما از این اثر ولی در عین حال خیلی خدیه و مثلا اگه تو بحث آیتم دیسکریپشن نرید و بیل بر ندارید و هیچی نکنید هم بازم خیلی چیزا رو میفهمید، هرچند اگه بردارید هم چیزای مختلفی هستش که میتونید سراغش برید. در رابطه با اینکه چقدر به اثر اصلی وفاداره، صرفا میتونم بگم چون خیلی خودم اونقدر متوجه نشدم و نمیدونم و داستان پینوکیو رو نخوندم، تازه کتابش رو خریدم، توی اون موقع جزئیه نمیتونم، ولی توی کلیت ویدئویی که مثلا دیدم و در اون حدی که اسپویلر نشه میگفت مثلا آقا در حد اینشورنس خیلی بیشتر از اون چیزی که فکر میکنید وفاداره و اثر. ولی خب برداشته دیگه یه سری که خیلی هم خوب و خلاقانه به نظرم این کارو کرده، من موافقم و اصلا خوشحالم که با این بازی هم فاز ووک و اینجور چیزا بهش نزدن. خیلی خوب برداشته، گفته آقا داستان تو یه استراکچری داره، شاید من از همون استراکچر عوض کنم ولی جای کاراکترها رو عوض میکنم، ویژن رو عوض میکنم، تفسیرم عوض میکنم، ستینگ رو عوض میکنم، این کاراکتر رو میذارم جای این کاراکتر رو میذارم جای اون. کلا که آره داستان
داستان مستقیم اونقدر پیچیده دو پهلو یا چند منظوره نیست. اوکیه، حتما چیز بدی هم نیست، ولی خب کاش میتونست عمق بیشتری داشته باشه یا حداقل پیچیدگی مثلا بیشتری تو خودش باشه، روایت پیچیده رو بتونه هندل کنه. که دقت کنید ببین همون قضیه بند متاله بود، باز دوباره همینجا متاسفانه نظر داستانی هم تو بخش پایینی یک کم خیلی ریز به نظرم به هم میریزه، ولی خب اوکی باز یعنی اون تهش که بازیو میرید هی اوج میگیره و باز خیلی لذت میده، یعنی پشت هم لذت و توی اوج خوبی، نمیگم خیلی فوق العاده، توی اوج خیلی خوبی مثلا تمام میشه با 3-4 تا باس آخر. من دوست داشتم داستانش رو ولی نتونستم بیشتر از دوست داشتن جلو برم. وپنارتا و فاز فایتینگی که داره، کمبو زدنی که داره خوبه، الهامو که گرفته مشخصه. اگه نگاه کنید کارگردان گفته از چه الهام گرفته، همونا رو میشه دید قشنگ. کالاباش باحال بود، موسیقی هم که اصلا ته قضیه بود، سیستم کالک کردن موزیک اصلا عشق میکردم واقعا. به به ریکاوری فریم یا فرصتی که برای کردن میدادم کم بود بعضی جا و یه سه جا گیر میافتید دیگه، فرصت بیرون اومدن نداشتید. و پندراویلیتی من اکثر جا بدم میاد، اینجا آفرین بهشون میدم، انقدر خوب درآوردن که بگم اوکی حال میکنم با این سیستم و این حرفا. و یه درگیری باحال اضافه میکنه وسط فایت، ولی معمولا فقط وسط باس فقط به چشم میاد نه جای دیگه. و اینکه بازی همزمان یه سرعت زیاد و یک کند بودنی داره که خیلی خوب تونسته به نظرم اینو در بیاره. میتونه بهتر بشه ولی خیلی خوبه. به کمک فیبل آرت مثلا یهو سرعت انیمیه رو به خودش میگرفت، باحال بود، جای خودش کند بود، پیسینگ درست بود، اکثر چیزها سر جای خودشون بودن با تمام ایراداتش. این که تو 2-3 سال هم چیزی ساختن بدون تجربه و کلی حرف دیگه، من میگم اونا رو هم در نظر نگیریم و سختگیرانه تر حتی برخورد کنیم، بازم پلی دادن لایز آف پی لذت خاص و مخصوص به خودش رو داره که باعث میشه بخوام سراغش برم دلایل مختلف. جلوتر اینو چندین بار گفتم در رابطه با اون کوالیتی لایف ایمپروومنت، من دوست دارم اینطور به قضیه نگاه کنم که چرا در از فرام سافر اون کارو نمیکنه و جواب سوال رو پیدا کنم تا اینکه حتما بخوام تو بازی بعدی مثل لایز آف پی باشه و اون ایراد بدونم، مثل نشون دادن کوست کجاست و با یا کی میتونی لول اپ کنی این حرفا، چیز ریز درشت. اینا چیز ریز درشتیه که نوشتم، حالا هی تکراری هم باشه دارم اشاره میکنم دیگه. لایز آف پی مثل میمیک الدرنینگ میمونه، میمیکری ات ایتس فاینست. یه چیزی که جای تعریف داره و همزمان جای زدن داره که الان تعریفش رو میخوام بکنم اینه که چقدر خوب سیستم و چیزهای مختلفو با هم قاطی میکنن. به اندازه کافی حرف منو شنیده باشین میدونید که بارها گفتم چقدر یه گیم بد میتونه همه ایده خوب رو برداره و کنار هم بذاره و بازم خراب کنه. هیچ امضایی هم تازه از خوش نجات میشه. امضا به جهنم، اون سیستمی که کنار هم چیدی خوب رو هم سوار نمیشن یا خوب کنار هم قرار نمیگیرن. اینجا نمیگم فانتاستیک عالیه، ولی خیلی خوب در آوردن این چیزهای مختلفو. میتونست بیشتر از اینا چیزهای اورجینال و اکسپریمنتال امتحان کنه، ولی خب وابسته به بودجه یا تمام حرکتایی که خلاقانه زدن تا این بازی رو کانتنتش رو بیشتر کنن اوکیه، ولی خب نبود اون مولتی پلیر سنس اف کامیونیتی یه مقدار منو اذیت میکنه. خیلی دوست دارم اینو توی سولز ها، بخشی از ژانر سولز کامیونیتی و چیزی که خیلی مهمه توی اون بازی به نظر من اون این دایرکت مولتی پلیر و اون کامیونیتیه و شکلی که پلیرها به هم کمک میکنن. ولی خب اوکیه نبودش تو این بازی حالا اونقدر آزاردهنده نیست. شاید بتونیم بگیم مثل الدن یه سری جا و جوری که مردم اشتباه نگاه میکنن نسبت به اون اثر و هنوز مثلا دارن با دارک سولز یک مقایسهش میکنن گیم پلیش، اینا خیلی فرق میکنه. اینا اینجا هم همینه. حالا اونجا بحث هیوی اتک و جامپ، اینجا هم لایز آف پیه، ولی اون جور دیگه این نگاه کردنه اگه صرفا قرار با کمک ترویبل آیتم باشه واقعا نه مرسی. نمیخوام مثل لایز آف پی پلیش بدم، اون آماده شدنه و اون شکل از چیزا رو من دوست ندارم و فکر نمی‌کنم مثلا چیز باشه. اون مثل لایز آف پی پلی دادن خیلی جاها ترکیب اون پری و داج از ساید استپ هست، نه اینکه او نه دیگه باید حتما ترویبل استفاده کنی، ولی خب ارزش ترویبل ها کلا اینجا بالاست. اینجا بازم اشاره کردم به اون قضیه انیمیشن و اینکه آره ویندو پری کمه وقتی انیمیشن حریفم یه جوریه درست نمیاد یا متوجه نمیشید از کجا میاد فلان بیسار، یه روند سختی رو میتونه بسازه که شما اصلا نمیتونی گود بشی. مشکل داره عزیزم، هر چقدر هم که میخواید پرفکت بشید یا بتونید که پرفکت گارد بکنید، پری بکنید یا بکنم، واقعا کمکی بی‌نظیر نمیکنه. من یک سری واسه خیلی راحت زدم یا دیگه به اندازه کافی خوب شدم، ولی هنوزم باز اون ایراده سر جاش. اینجوری نیستم که بقیه بگم نه دیگه خوب شی حل میشه، صرفا عادت میکنی به اینکه بفهمی اون اتک داره از کجا میاد و فیکس کنی اینو، نه اینکه یهو بازی فیکس میشه و دیگه مثلا میتونی چیزا رو ببینی. یه سری چیزا تو تصویر نیستن یه لحظه، ولی مثلا
مثلا حتی اگه انیمیشن درست باشه میاد تو تصویر تو رو میزنه. حالا باز خوبه بعضی موقع حرکت اون انمی مثلا یک سری به شکل دیگه، مثلا به پاش نگاه کنی، به بدنش نگاه کنی، فرصت میدن که تو بفهمی مثلا قرار اتک بده تا اون لحظه ای که چیز میکنه. ولی خب یه سری جا خیلی یهویی میاد تو صفحه وسط تو تصویرت نبود و به نظرم فیر نیستش که بیایم بگیم اوکی باس این بازی این شکلیه که اگه تو دوربینو مثلا 10% بکشی عقب‌تر خیلی راحت تر میشه. این اون شکل دیفیکالتی که بخواد بچسبه بهم نیست. هرچند اینطوری نیستش که تو بازی فرام سافتور مثلا چیزای این شکلی نداشتیم، مخصوصا دارک سولز 1 که تو یه موقع‌هایی اصلا باسا چالش اصلی نیستن، باسرانه، دوربینه، نوره، چه میدونم پلتفرمه. حتی دارک سولز 2 تو بازی جایی با دوربین درگیری و اینکه دوربین کجا قرار گرفته، اون باسه چقدر از دوربین زده بیرون و از کجا اون اتکاش رو میزنه، خب تو چجوری اینو هندل میکنی آیا؟ ولی نکته اینه که این خودش بازی ویدیو جدا میطلبه که مثلا بیام تک تک اینا رو مقایسه کنم و بگم چرا به نظرم تو بازی فرام سافتور اونجا هم ایراد هست، نه اینکه همشون پرفکته، هیچ کدومشون به نظرم پرفکت نیست ولی بهتر عملی شده. و باز هم همون قضیه بند متاله رو همینجا هم میشه استفاده کرد که کجاها سعی کرده سکیرویی باشه، کجا بلادبورنی باشه، کجا داج بزنی، اینا چون این جا فیکس در نیومده، حالا چه اون انیمیشنه باشه چه دوربینه باشه چه چیزهای مختلف آزاردهنده میشه. و بخوام دیگه اوج صداقتم بذارم وسط، کسایی که بحث گیت کود میکنن همیشه مشکوک میزنن، به نظرم دیگه اصلا متوجه نمیشن چه خبره و فقط میخوان گیر بدن و بگن من بهترم تو هم باید بهتر بشی بزنی و نبازی ایراد نداره، به محض اینکه بازی رو بزنی مثلا اون باس رو بزنی اگه 100 بارم گیر کرده باشی چه مثلا یک بار زدی پس دیگه تمومه دیگه. اصلا آقا اینجوری کار نمیکنه این سیستمه. و جلوتر گفتم ممکن تو 3 بار باسو گیر کردی، من 50 بار، ولی من همه دیتا رو ازش درآوردم. و میگم کلا این حرف خیلی یه جوریه دیگه، از اون حرفاست که با آقای قاضی میگی آقای قاضی you just need to get good. نمیدونم این تعداد الان تعداد درستی یا نه. اون موقع نوشتم ولی نوشتم که 3-4 تا باس بودن که بعد از زدنشون بگم ای بچه‌ها حس خوبی دارم و فوق العاده، ولی مثل لورز آف فالن هم نبودن. اینو نوشتم. کار من راه حل دادن نیست، مخصوصا که میتونه خلاقانه نباشه یا یه چیز دیگه به مشکل بخوره و الی آخر. ولی مثلا کاش هر موقعی که استگیر میشدن باسا کنتر میشدن یه مقدار، ولی اتک هاشون قوی تر و اینطوری اجازه میداد با پوزیشنینگ درست و این حرفا پول کرد هلیوی اتک رو، چون بعضی موقعا اصلا نمیشد مخصوصا. و من که قرار نیست در هر صورت اونقدر دمیج بهت بدم با این استگره، خیلی موقعها صرفا تنها فرصتی که بهم میدید اون هیلی که قرار ریکاوری کنی و کلا حذف کنم، حالا با یه چند تا دمیجی که مثلا 2-3 تا اتک بدم در میاد کار. چرا اینقدر کر میریزی؟ اوکی یه تصمیم به عمدی میتونسته باشه که اگه هدفشون بوده بهش رسیدن، ولی هدف اگه ریوارد دادن بوده با اون استگره، نه حتما به نظرم اینکه لباسا حتما هیچ تأثیری ندارن هم حتما چیز خوبی نیست. من میپسندم اون وزنی که لباس بازی سولز دارن، ولی خب اگه بحث فشن باشه، در عین اینکه لایز آف پی رو دوست دارم، ترجیحم این نیستش که کلا مثل لایز آف پی باشه. مثلا ترجیحم اینه که آقا تو سولز ها این لباسا رو داشته باشم، ولی اپیرینس یک لباس دیگر رو که خب اوکی قابل بحث، جفت طرف قضیه رو میشه رفت. مثلا من اینو به عنوان یه اکسسیبیلیتی میبینم که تو بذاری من اپیرینس اون لباسی که میخوام رو بردارم، نه یه چیزی که حتما باید اینطوری باشه اصل دیزاین اینه. ولی خب جوری که لایز آف اینقدر هندل کرده خیلی خوب هندل کرده. میگه بیا آقا لباس رو بهت اپیرینس استوری بهت میدم، به جاش یه سری دیفنس پارت میدم که مثلا توی اون رباتته. عملا اونم همینو داره لایز آف هم. خب میگه آقا من یه پیچ گوشتیه، مثلا چه بدونم اون آچار فرانسه‌هاته، مثلا کجا روغن بریزم برات، جنس مثلا اون پاپتت چی باشه نه لباست، اینا رو میتونی عوض کنی و به وزنت اضافه میکنن کم میکنن، یعنی اون قضیه سر جاشه. خب فقط به جای اینکه بگه لباسه یاد میگه نه پارتای رباتیکته. یه لباس هم روش داری میپوشی که اون نه وزنی داره نه چیزی، مثلا یه ربات اون چیزی نیست که خب خیلی منطقی خیلی خوب در اومده، خیلی هستن. استگر اتک ها و کلا این سری انیمیشن ها خیلی حس خوبی دارن، فوق العاده ان. ساوند افکتات اصلا صدای پریه، افکت پریه حال نمیده، این خیلی خوبه. این پک داره حال نمیکنی تو پری میکنی، مثلا لورز فالن هم چیزی نداشت، حال میکنی اون بک سپر میزنی خیلی عشق میکنی و یه حس نقاشی لایک توری داره یک سری جاها و خیلی خوبه برای یک سری باسا. صرفا یک سری باسا اونطور که باید از 1 ساعت یا 5 تا لول یا هر چقدر جلوتر تو رو آماده نمیکنه و یهو وارد باس میشی میبینی محیطی که من انمی هاشو مثلا با الکتریسیته میزدم باسش اصلا به الکتریسیته ایمیونه که مه اونقدر بیدیل نیست، ولی خب حس اینو میداد جای یک سری باسا انگار عوض شده، انگار مخصوصا که اون محیطا مثلا اون لول های آماده سازی برای اون پلیر رو نداشت و خیلی اوت اف پلیس به نظر
نظر میاد یک سری باس ها، هرچند که از نظر داستانی فیکس بود. یعنی مثلا تو به یه باسی که میرسیدی اینجوری نبودی که بعد از زدنش متوجه همه چی بشی، باسو داشتی میذاری همه داستانش رو میدونستی. جایی نبود که حس کنید فارم بهتون کمک میکنه، صرفا باید متفاوت اپروچ میکردید به قضیه یا انقدر اپروچ میکردید به قضیه که بزنید. مخصوصا اگه مثلا لجباز بودید یا کرم داشتید. توی این قضیه لجباز بودن، استابورن بودنه، سولزا به نظرم بیشتر کمک میکنه تا لایز آف پی. تو باید یه حرکت دیگه بزنی. در صورت مقایسه کلا خوبه که میتونه هی با بازی فرام سافتور مقایسه شه. یعنی یه سری بازی دیگه که هستن اصلا تو لول نیستن که بنظرم بازی فرام سافتور مقایسه بشن و یه دیسگریس و بی احترامیه به بازی‌ها. ولی خب میتونی مقایسه کنی که بگی آقا اینجا درست درک نکرده دیگه، درست نفهمیده فلان فلان فلان. ولی آره اینم با عنوان تعریف دارم میگم. دوباره نوشتم تاکید رو اینکه این ایرادا فرق میکنه، خیلی گیم قابل احترامیه. سوال اصلی که درست میشه پرسید شاید این باشه که آقا آیا این بازی فراتر از بازی فرام سافتور میره؟ نمیتونه به طور کامل این کارو بکنه یا تو همه اسپکت ها. یک سری جاها چرا نمیتونه باز هم 0-1 باشه. کلا سوال یک سری جاها به یک سری بهونه های مختلف اگه پرسیده بشه احمقانه است. مثلا منطق احمقانه هستش که چون تو از بازی فرام سافتور بهتر نبود یا نتونستی ازش جلوتر بزنی تو کلیت قضیه پس ارزش نداره و من چرا بیام سراغ تو؟ اوکی اون 4 تا مشکل ریزی که بازی فرام سافتور داره من اونا رو میپسندم، میرم سراغ اونا و بهترین اکسپریانس رو میگیرم. نه واقعا اضافه چیزی که خیلی راحت سراغش برید. چی نوشتن این همه ایراد به انیمیشن در حالتی که به نظر من انیمیشن از استار وارز بهتره. لما منتها اینو جالب نوشتم، منتها چون بازی لایز آف پی حساس تر با دیفیکالتیش و بازها بیشتر تو چشم میزنه یک سری جاها که مثلا میگم تو بازی فرام سافتور شاید به این قضیه انقدر توجه نمیکنی چون انقدر خوبه که توجه نمیکنی. اینجا مثلا اذیتت میکنه و آره. وپن بریک فور انمی از سو فان. واقعا هم حال میداد خیلی بریک شدن وپن انمی حال میداد، هرچند باس وپن ها معمولا بریک نمیشدن ولی اونایی که بریک میشد او مای گاد خیلی حال میداد. خب دوباره راجع به فرصت دادن و فاصله گرفتن نوشتم. ببین اینکه چند تا چیزو چند بار نوشتم و اینکه دارم الان تو ویدیو تکرارش میکنم، میخوام این مطلب رو در اصل بهتون برسونم که ببینید مثلا من چندین بار این چیزا رو برای خودم تکرار کردم، چندین بار دوباره به ذهنم رسیده که مثلا اینا رو سوا کردم اینجا هم باز چندین بار اشاره کردم بهشون، چون الان تازه کلی وایس و متن دیگه از لایز آف پی هست و نوشتم که اصلا سه شدم اینجوری بودم بابا 3 روز من دارم از این نوت میکشم بیرون، بس همینقدر که تا الان در آوردم راجعش ویدیو بگیرم، احتمالاً که همینم کلی کار داریم. سعی میکنم دوباره که بازی کردم یا وقتش بود وقت بذارم راجع به هر باس تک تک صحبت کنم و تجربه ای که داشتم با اون باس و کلا تجربه من از لایز آف پی یکم بیشتر. اتنشن تو دیتیل یک سری جا به شدت خوبه و همه چی با هدف انجام میشه و چیزی که روایت میکنن بعضن یا نمادی که دارن خیلی جذابه توی لیگ دیگه است بازی و خب نباید با یک سری چیزا مقایسه بشه، همون بهتره که حداقل داره با بازی فرام سافتور مقایسه میشه، ولی خب حس میکنم از این برم بنده خدا میخوره دیگه، یعنی با بازی فرام سافتور هم مقایسه میشه میخوره، ولی در کنار یک سری بازی دیگه که سوز لایکن و این برچسب خودشون زدن لایز آف پی توی لیگ دیگه است. دوباره نوشتم ادای دین به هنر که هست، جزئی هنری نیست و جزئیاتی که پوشش گذاشتن و خلاقیت و تفاوتی که توی پرزنتیشن و به تصویر کشیدن یک سری چیزها با روایتش یا بعضی چیزها داره، واقعا بی خیال ولم کن. اصلا فرام سافتور یک سری حرکت‌ها رو ندونه چطوری اینو دزدی کردن. کلا این بحث دزدی سجن احمقانه است، بعدن یک ویدیو مجزا و جداگانه راجعش صحبت می‌کنم. این دزدی هنری اینا احتمالاً کلا خیلی پرزنتیشن خوبی داره، بازی رنج نداره عملاً که به نظرم تصمیم خوبی گرفته بودن، چون رنج داشتن توی این بازی توی این وضعیتی که الان این بند موسیقی درش قرار داره کاملا خراب می‌کرد همه چی رو و مضحک می‌شد، چه به نسبت چاره‌ها چه به نسبت استامینایی که به انمی‌ها دادن. آیتم‌ها و باف‌ها خیلی مهمتر خودشون رو نشون میدادن و خیلی بیشتر اهمیت میدادید به این که چه بافی رو منه چه آیتمایی دستم باشه بهتره. کلا فهمیدن و فرمولو درست فهمیدن کجا سنگینی کنن یا نکنن. بازی آر پی جی نیست به نظرم، روی این قضیه کاش مانور نمیدادن بیشتر به نفعشون میشد. من یه مثالی میزدم به یه سری فروشگاه‌ها و خب با کسایی که مثلا باشون همکاری میکردم سر تایم دیلیوری و اینکه چه حسی به مخاطب میتونست بده. مثلا فروشگاه میزد که آقا ما یک روز تا 15 روز اون تایم دیلیوری طول میکشه. خب چه خود من به عنوان خریدار چه کلا هر کس دیگه‌ای معمولا اینطوری بوده که آقا 15 روز فیکس. خب خود من که اصلا اون 15 روز کامل یادم میره، بیشوخی میگم اون 15 روز یادم میرفت، میشه روز 16ام یهو یادم میاد، اصلا ذهنم بدنم متوجه میشه 16 روز گذشته انگار. عملاً آلارم میزد که آقا 16 روز شد، چی شد
چی شد. ولی یه کاری که مثلا من با هر کی کار کردم گفتم که آقا این بیزنس مدل رو بیاریم و با هر کی خرید کردم این شکلی بودن و اذیت کردم بهشون گفتم این بوده که آقا شما بزن زمان تحویل 25 روز تا 35 روز. خب ممکنه در اون بازه اول فروشت رو حتی کمتر کنه چون میگی چقدر دارم دیر میرسونم، ولی تو به هر مشتری که میرسونی طرف رو 25 روز 30 روز حساب کرده، تو 10 روز بهش میرسونی، ذوق میکنه، سورپرایز میشه، حتی بیشتر ازت تعریف میکنه. یه ترفند ریزی که داره میزنی دیگه. خب همین رو در نظر بگیرید. بیشتر توضیح نمیدم که حالا وارد اون باگ و ایناش نشیم. اینجا هم همین، تو اگه نگی RPG هستی صدای خیلی احتمالاً کمتر در میاد و میومد، چون میدیدم که چقدر سر این بازی ایراد هست. و آره منم واقعا RPG خوبی نمیدونم، اصلا RPG نمیدونمش. ولی اگر بازی رو یه اکشن ادونچر در نظر بگیریم و خودش رو به همچین عنوانی تبلیغ میکرد، سولز لایک اکشن ادونچر نه RPG، چون اصلا نمیتونه به حد بازی فرام سافر که هیچی، چه بدونم به حد لورز آف د فالن RPG باشه. یه سری جاها واقعا پیش خود میگه بیولوژی این فراتر از یه اکشن ادونچر و تازه بیشتر ازش تعریف میکنی. میگم صرفا یه سویچ خیلی ساده است که میزنی و میتونستی این کارو بکنه. ولی خب ببینم بکنم دیگه آخراش امیدوارم، چون اینجا مثلا نمیدونم چه اینو نوشتم. این سوال رو بخوام جواب بدم که به نسبت سولز سخت‌تر یا آسان‌تره، میگم آسان‌تره. شما فقط پترن اون گارد و پری دست بیاد اوکیه، حل. پیچیدگی یک سری چیزای سولز رو نداره و خیلی اساس‌پذیرتر واسه عموم مخاطب. یک سری جاها مثلا دوربین رو زومت کنی یا مثلا 2 میلی ثانیه اون پری تایمینگ رو بیشتر کنی، کلا بازی عوض میشه و خیلی راحت میشه یهو. پس اون ظریف بودن قضیه، اون لب مرزی بودن همه چی باعث میشه که نتونن اونقدر یه سری چیزا رو عوض کنن. همون قضیه بنده متال باز. و دوباره تاکید کردم روی این که به نظرم بازی برای سولز پلیر میتونه یک سری جا خیلی سخت‌تر باشه به خاطر اون تغییر مایندست یا پلی استایل و جوری که مغز کار میکنه و حس میکنه دائما آشناس با اون چیز و قراره سریع بزنه بره بعدی. و ممکنه اون جذابیت‌های بازی برای کسی که تجربه بازی فرام سافر رو نداشته کاملا متفاوت باشه و خیلی چیزا رو نداره یا خیلی چیزا رو داره دیگه. مثلا چه بدونم توی این زاویه باشه اتک بدی اون کارو میکنه این کارو نمیکنه. اوکی، تو اکثر چیزایی که گفتم مثلا هی تاکید کردم، مثلا اینجا هم واسه خودم تو پرانتز نوشته بودم که اضافه کنم توی اون بخش لول دیزاین هم تو کلیت قضیه با سنگینی میکنه به سمت خوب در هر صورت. ولی خب ایرادایی هستش که مثلا نمیشه نایده گرفت یا احمقانه است، اینجوری که تو میتونستی بهتر در بیاری یا یه الگوریتم خیلی ساده رو تکرار نکنی که دیگه اصلا اون شورتکات ها سورپرایز نکنه و اون شورتکات ها اون ایمپکت و اون هیتی که شورتکات های بازی فرام سافر داره رو نداشته باشه، مثلا اونجوری حال نکنی و شورتکات ها یه سری چیزا. ولی خب یعنی شورتکات یه حس کاملا متفاوتی میده که همچین نیستی واقعا، در صورتی که شورتکات مثلا سولز یه جوری که من واقعا دیوانه‌وار دارم واسهشون تو الدرینگ تنگ میشه، چون حس می‌کنم مثلا هیچ شورتکاتی اونجا نبود مثلا و اصلا حسی که میداد پدارکس 1 و 3 شورتکات اصلا دیوانه‌وار بود. بهترین چیزی که در آورده بود اون حس چیز نیز باز کردن و قوی تر شدن بود. یعنی کلا سر اون پروگرشن در آورده بودن سیستم رو. در بازی دیگه سولز ممکنه کمتر حس کنید، از اول تا آخر 4 تا اکیپمنت وپن عوض کنید ولی مثلا اونقدر چیز نشه، حس نکنید که مثلا شما هم چقدر قوی تر شدید یا مثلا چقدر چیز میز باز کردید. اینجا اینقدر چیز میز بهتون میده که اصلا بازی عوض میشه کلا، چه از فیبل آرتا باشه، چه موومنت ها باشه، چه وپنا باشه، چه بدونم مثلا اینو بگیر این کارو کن، اینو بگیر این کارو کن. آپگریدی که خودم میکردم این میدونستم این خط بهم اضافه شده، این بهم اضافه شده. عین این ARPG ها میشد که مثلا پفا اگزایل من دارم یه پفینگ رو مثلا انتخاب میکنم و میدونم تمام این خط و این درصد و این پرسنتیجا بهم اضافه شده و اکچولی سر جا مهم بود و واقعا بازی رو واسم عوض میکرد وقتی که مثلا ریست میکردم اونا رو مثلا دوباره میچیدم. فکر کنم اینجا درگیر نیو گیم پلاس بودم چون چند تا چیز مربوط به نیو گیم پلاس اشاره کردم. دوباره نوشتم که اضافه کنم بخش استرنگث، کلا استات ها و همه چی رو بالا بردن خیلی اذیت میکنه و انقدر دستتون بنده که بازی انگار کلا 2 تا بیلد بیشتر نداره. یه استرنگث، یه دونه دکس، بالانس هم که اصلا ولش کن، در هر صورت میرید سمت دکس و استرنگث هم تازه از نیو گیم پلاس به بعد و اینا میتونید بازی کنید. نتونستن اونجور که باید در بیارن و بیلد استرنگث کلا بالانس به نظر نمیاد چون پویز ندارید، کندید، دمیج میخورید، نباید بمیرید، پس هیلتون رو باید ببرید بالا، بعد کپاسیتیتون رو باید ببرید بالا، وزنتون، استامیناتون رو باید ببرید بالا، همه چی رو چون باید ببرید بالا و اتفاقا اونقدر چیز میز نداره و خیلی سخت میشه تا جا اون چیزه. آره کلا پلی تور 1 درگیر خیلی چیزا هستی، انگار از اول تا آخر بازی در نظر گرفته این چیزا رو که مثلا اوکی بعد تو نیو گیم پلاس تازه اونجا با تجربه اصلی آشنا بشی و کارو در بیاری، درگیر وزن نباشی تو کل گیم. یه سه چیز این شکلی حالا مخصوصا که اصلا میطلبه اضافی و کلا دوباره تمامش کنی و قطعا امتحان میکنید مثلا یه چیز مختلف رو. ستینگ بازی و چقدر منتظر بودم یا چقدر که دوستش داشتم، چقدر چیزایی که ترکیب کرده به نظرم درسته، چقدر این دنیا که درست کردن و بتونن دنیای فانتزی اشعار کلاسیک مختلف رو به شکل‌های مختلف توش جا بدن، اصلا واقعا به به. دوباره یکم راجع به سیستم دروغه صحبت کردم. الان اونقدر چیز نمی‌کنم روش سوار نمیشم چون یه مقدار چیز کردم که مثلا کاش بیشتر
میتونستن روش مانور بدن. یعنی از نظر دیزاینی تصمیم اینه که تو داستان رو بفهمی. همون قضیه بند متال است. خب اگر داستان رو نمیفهمیدی اون دروغ گفتن یا راست گفتن معنی نمیده، مگه اینکه کلا هیچ آپشنی نداشتی جز چیزایی که کاراکترت میدونه تا میرفتی نیو گیم پلاس، یا برای گرفتن آپشن ها مثلا نیاز به آیتم ها داشتی که یک جا هم همین حرکت رو میزنه واقعا. و تو دروغ یا راست گفتن عملا نسبت به این میشه که کوست یکی دیگر انجام دادی یا نه. درکی از این مسئله داشته باشی. یعنی بازم همون قضیه بند متال است که نمیتونست به نظرم یک سری جا کریپتیک باشه و نامشخص، چون اون سیستم دروغ و راست گفتن رو بی معنی میکرد، چون خیلی چیزا متوجه نمیشدی و اون بار دومم شاید باز سیستم دروغ و حقیقت احمقانه در میاد و نمیفهمیدی که چی داره میشه که به اینجا داری میرسی. و مثل سولزا نامشخص نیست از نظر زمانی تو کجای داستان قرار گرفتی، از کی اضافه میشی و چند هزار سال قبل و نسل‌های مختلف داستان‌های مختلف روایت شدن و اینا، و تو ممکنه مثلا ته ماجرا یا وسط ماجرا باشی. تو الایزافی تقریبا مسیر داستانی با تو شروع میشه. جلوتر گفتم مثلا در رابطه با باس‌ها تو اصلا قبل اینکه به باس‌ها برسی کل داستان باس‌ها یهو میدونی و میری اونجا میدونی با چی طرفی و کل داستان دستته تا اینکه بری و برات سوال شه یا کامل متوجه نشی. تجربه یه مقدار که نه خیلی متفاوته که خب اوکی اینم چیز بدی نیست. حتما اشاره نکردم که بگم لایز آف پی این گونه یا اون گونه است، اشاره کردم که بگم همچین یک سری جا اونطور که باید من حال نمیداد، انگار یه استاپ ساین میداد که این داستانش همین بود، زدی کشیش تمام شد رفت. و ولی خب دسترس پذیره. در این حال میگم نیاز داشت تو کل اون پکیجی که ارائه میداد این شکلی باشه، پس اذیت نشدم و لذت بردم. حتی دوست داشتم، خیلی اندینگش هم دوست داشتم، من باز دوست داشتم، خیلی بهم حال داد. بحث اون علاقه من به اون استراکچر و فرمولیه که اون استوری تلینگ داره دیگه. اینجا هم کار تمیز در آوردن. یه نکته دیگه که اینو کاش یهو رندوم وسط ویدیو جا ندادم و سرجاش بذارم اینه که لایز آف پی یه نمونه بارز و خیلی خوب برای اینه که چطور دسترس پذیر باشه. اما به نسبت حرفای قبلی که زدم چطوری، یعنی اینکه من نمیخوام سوزا دیفیکالتی داشته باشن، اگه قرار راحت ترشن به بهونه این چیزا راحت ترشن. میگی تو عملاً داری بازی واسه من راحت تر میکنی، کمتر از اون سولز میگیری و کمتر اجازه میدی من سولز از دست بدم. و وقتی من میگم حتما نمیخوام فرامسافر این شکلی شه، فقط بحث اون راحت شدن یا اون دسترس پذیری هم نیست. یه سری جا من نمیخوام به بهونه چارت کلای کن گذاشتن دیگه فرامسافر زحمت دیالوگای هوشمنده یا خوب یا فاز اکسپلور رو از من بگیره. کلا یه مثال دارک سولزی میزنم قشنگ کامل میفهمید، مثل وارپ کردن و لول دیزاین بخش اول دارک سولز 1. حالا دیگه در بهترین یا بدترین حالت من ترجیح میدم که شما ستینگ بذاری هر کسی خواست دسترس پذیرتر بشه بازی، اوکی بره همون 4 تا اتفاقی که الان لایزافی داره انجام میده بیفته، نه بیشتر نه کمتر. که راجع به این مسئله بیشتر صحبت میکنم توی ویدیو مجزا، ولی آره یه همچین منظوری دارم از این قضیه. نمیخوام به بهونه کاری که لایزافی کرده بازی فرامسافر تنبلی کنن و یک سری حسای مختلف که میشه اونجا گرفت در کنار اذیت اون تفریح و حس خوبه رو کلا بگیرن. حالا دیالوگ باشه، چه میدونم کاراکترها اشاره میکنن کجا بری باشه، لول دیزاین باشه، شکل مپ باشه، بزنن بگن خب آیکون گذاشتیم دیگه. یه چیزی که منو خیلی اذیت میکرد، در عین حال به بچه‌ها گفتم اینطوری بودن که نه ما اینو خیلی خوشمون اومد یا فلان یوتیوبر ما دیدیم مثلا اینم خوشش اومده بود، این بود که من اینو نیستم، من اینو اصلا نیستم. یک سری جا دیگه خیلی همه چی الگوریتمیه، خیلی مشخصه، خیلی قابل پیش بینی. انقدر یک سری چیزا مرتب و قابل پیش بینی چیده شده بود که از تجربه‌ای که میتونی بگیری از سولزا میزد کامل. یک سری جا با چیدن بونفایرها مخصوصا میتونم تا حدی باهاش کنار بیام، ولی خیلی حسا رو ناخودآگاه یا خودآگاه که براتون میساخت بازی فرامسافر اینجا ازتون میگیره. و چون صفحه یه انمی الیت میبینید اوکی از بغل انمی رد شید و چون یه انمی الیت یا قوی اونجا بوده مطمئن باشید دقیقاً پشتش بونفایره. کلا خیلی تجربه ها رو نتونست تکرار کنه از سولزا که صرفا اینجا دارم منشن میکنم. به نظرم مهم اومد بگم چون دقیقاً خود همین چیزی که دارم میگم من میتونه نکته مثبت باشه برای خیلی که بخوان سراغ اثر برن و بدونن استرس یا یک سری تجربه های به نظر ناخوشایند سولز رو نمیتونن بگیرن اینجا، در ازاشون لذت هم نمیتونن بگیرن. یعنی الان من بهتون گفتم اگه تجربه نکردید و دارید میدور میرید تو که من هر جا همچین نمیدیدم من بغلش میرم بونفایر پیدا میکنم بعد میام میزنم مثلا خیالم راحت و این حرفا. اونقدر بک ترک ندارم، مسیرهای مختلفو تکرار نمیکنم، در صورتی که همه بازی سولز تا یه حدی اون شکل مترویدوینیا رو به خودشون دارن، تا یه حدی نمیگم حتما. مثلا میگم آقا you won't get lost but take some experience away، مثلا چیزی نوشتم. خیلی دقت ریزی پشت بازی فرامسافر هست و اوکیه، میگم راحت میشه با تجربه آثار دیگه ببینی که چه چیزی حذف یا اضافه بشه، چقدر اون تجربه عوض میشه، ولی در نهایت کار خودش رو اونقدی خوب میکنه که حالا بگیم این بند متالی که در آوردن میشه گوش داد حتی اگه اونطور که باید یه سری جا مچ نباشن. و میگم sometimes it's not fair تو مقایسه، ولی لایز آف پی stands
مگا پراود. و این فکر کنم گفتم که کارگردان اشاره کرده از چه بازی الهام گرفته که به نظرم این خیلی خوبه و من بیشتر تشویق میکنم بیشتر این کارو بکنید که بگید چه بازی الهام گرفتین. نه باحال. این فکر نمیکنم حالا الان که انقدر ویدیو اومده بتونم صحبتش پیدا کنم، ولی مثلا وقتی میگفت الگو اصلیم مثلا چه میدونم رزیدنت ایول 4 بوده، این بوده اون بوده، بعد بازی فایتینگ هم میگفت، اینجوری بودم که من یک سری جاها چون اینو از قبل شنیده بودم میخواستم ببینم اونا رو کجاها میتونم پیدا کنم و دقیقاً حس کردم آها مثلا این قضیه که تو هیلت مثلا پر میشه یه دونه هیل میتونی نگهداری، یا مثلا اون چیز شارژت پر میشه و فیبل آرت میزنی، اکچولی اونا چیزایی که حس میکنم از اون فاز بازی فایتینگ اومده. مثلا سرعتی میشه، تو یه ابیلیتی خاصی میزنی، یه ابیلیتی باحالی میزنی که انگار داری سوپر میزنی، مثلا انگار اینجوری که اوکی ایکس میزنم مثلا اگه بازی فایتینگ بازی کرده باشین. میگی چی میگم؟ مثلا اون هیلت وقتی پر میشه فرصت کامبک به تو میده، میگه آخه یکم خوب بازی کن، یکم من هیلتو پر میکنم یه هیل بهت میدم و یهو تو میتونی کامبک بگیری، چرا که نه؟ و وقتی شما به اندازه کافی مثلا آپگرید کرده باشید فرض کنید پری داره بهتون هیل میده، فکر کنم مطمئن نیستم، حداقل ریتین میکنه هیلتون حداقل، بعد مثلا تازه هیلتون هم میتونید پر کنید. آقا برو بریم دیگه چه کاریه. یه چیز دیگه که دوباره نوشتم، بعضی موقع اون استاپ ساینا واقعیه و اونقدر چیز میز نیستش که سراغش برید از نظر داستانی استوری وایز، حداقل بیشتر برای کاراکترها. یعنی مثلا برای 3 تا کاراکتر اینطوری میشه که بگم ایو انقدر خوب بیلد میشه همه چی که یادم میمونه، مگر نه اصلی ترین ویلن تو ممکنه اینطوری بشه که خب اوکی همین هدفت که مشخصه، همه چیز مشخصه، بهم گفتی یا رو تصویر بود یا یک کمال سورپرایز کردی، اصلا سورپرایز نشدم، همین تموم شد و بیشتر از اون سراغش نمیری، اصلا اونقدر بیشتر چیزی نداره که حالا خیلی بخوای تو عمقش بدی یا مثلا دنیای خودش تاثیرگذار بوده باشه. اینا همه رو دیدی. متاسفانه نمیتونم حرفا رو مستقیم به دیولپر برسونم، ولی کاش این کارو میکردم و شاید همین متنایی که نوشتم و واقعا ترجمه کنم بفرستم بهشون، شاید واقعا تاثیر داشته باشه. اما اگه با کارگردان بازی هم که میتونستم صحبت میکردم قطعا این چیزا رو واسش مطرح میکردم، چون میخوام ببینم و متوجه شم که آقا توجه نکردن یا از عمد بوده یا حتی نتونستن و الی آخر بازی اونقدر که باید ویدیو پریز ازش هست میتونه بیشتر هم باشه و از اینم بهتر بشه و سربلندتر ببینیمش. پس آره اوکیه. چند تا چیز نوشتم اینا رو تون میگم کوتاه به نظر، امیدوارم. بعضی موقع یادم میرفت داج بدم یا استپ سایت کنم پلیت رو اولم اصلا کاملا فراموش میکردم. این قضیه امتحان کردن وپنا خیلی باحاله ولی باز وپنا اینقدر خوب بودن که من اونقدر چیزی راستش امتحان نکردم جز نیو گیم پلاس 2 3 اینا. کامبک ایز تینگ و باحاله. در تعریف از لول دیزاین با این که میشه گیر داد ولی نمیذاره درگیر شدن با انیمی تکراری بشه برات، مخصوصا اگه زیاد جلوت گذاشته باشه. یه چند بار مثلا اون پلیسمنتشون عوض میکنه، با رنج قاطی میکنه، جاشون یه جور دیگه میذاره. هر سری تو یک درگیری و فشاری رو تصمیم و جوری که پلی میدی تأثیر میذاره، جدای از پترن و مووست یا تکراری بودن انمی یا هر آنچه که هست. هرچند بعضی جاها بازم دیگه حس میکنه خیلی بیشتر است، حتی همینجوری شوت کردن انمی رو اون وسط میدونید فوق العاده است که تو پوش بشی ولی نه به یک روش آنفیر، و اینجا اکثر جاها تو اون حس نمیکنی که بازی الکی خودش رو سخت کرده، خیلی خوب در آورده و مثلا توی همون انمی ورایتی و خیلی جا کارشو میکنه. اینجا بازم نوشتم هلف ریجن باسا اونقدر اذیت نمیکنه، اگه استرنگث بیلد باشید بیشترین اذیت میکنه احتمالاً. دوباره تاکید داشتم روی اینکه 2 فیز داشتن باسا این شکلی بد نیست، اینکه اون فیز اول صرفا یک مسیر تکراری بورینگ میشه که برسه به 2 اذیت میکنه. حالا بعد از گفتن همه اینا تازه میگم که آره اگه فقط مثل بلادبورن یا فقط مثل سکیرو یا فقط مثل دارک سولز پلی بدید دارید اشتباه میکنید و به خاطر این الان دارم میگم که به نظر نیاد بگم دست رو اوریج گیت گود سیچویشن میذارم. افکت ها ایمپکتفول و ساتیسفاینگ. بازم دور اینجا نوشتم که اگه یه پاسخ به بازی و هر اتفاقی که میفته بدی بازی طاقت فرسا بشه و باید ترکیب و واکنش‌های مختلف یاد بگیری. یعنی یه بخشی از تفریح از اون بازی تو الایز اف از خودتون میاد، شاید تو بازی دیگه سولز این شکلی نباشه. گیم فوق العاده نوشتم که هولی شت چطوری تو فرست تریشن تو اصلا همچین بازی رو در بیارن. سعی کردم حرفام کامل باشه حتی اگه اون نکات منفی بیشتر بودن، چون چیزی که من همینطوری حالت معمول یا شدید حال نکردم یا صرفا دارم همینطوری بهش اشاره میکنم یا بعضی موقع مثلا تغییرش رو نیاز میدونم یا اونقدر شاید به نظر مهم نیاد، گفتم ممکنه برای یکی نکته مثبته باشه، اون نکته خیلی ریزی باشه که بخواد بره سراغ اون سولز لایکه و بگه اوکی من اتفاقا همینو میخوام، آقا با همین لایزافی حال میکنم و خب چرا که نه. اینجا نوشتم تو لایزافی بیشتر میخوای فایت بدی و درگیر کامبت بشی تا گم شدن تو لول دیزاین و اون دنیا، مخصوصا با اون انوایرمنت و اینا که داره و اوکی میدونستن دارن چی میسازن، میدونستن فوکسشون فایت و کامبت رو، همونم چیز کردن و
و کار درست در اومده، هرچند که حالا اون بند متاله چیزه، ولی آره راجع به شورتکات ها و اینترکانکت بودن لول ها و اون هیتی که مثل سولز نداره بازم نوشتم که طور توضیح بدم و این بحث خیلی طولانی میشه. الان صرفا اشاره میکنم، حالا حس میکنم همین اشاره کردنم خراب میکنه ولی بمونه بعدن. باز دوباره تاکید کردم روی اینکه گیم سعی میکنه فلکسیبل باشه و تو منطقه های مختلف تو رو با انمی مختلف درگیر کنه، هی اونا رو ترکیب کنه و حس اینو بهت بده که دوز داره چیز جدید بهت میده. حالا با اینکه مثلا چند جا میتونه اذیت کنه ولی خب بازم دوباره همین اشاره کردم ریوز کردن اسست هاش هوشمندانه است یا اون انمی‌ها، ولی بعضی جا هم اون ریوز اسست هایی که داره خیلی ممکنه تو مختون بره اگه خیلی دقت کنید. و دیگه مثلا اینجوری که آقا همه جا همین اسبه، همه جا همین مدلی، همه مورد اینجوری افتاده، اصلا این چیزا که تو کشتی افتاده زمین چیزی رو تعریف میکنن از بس تکراریه یا بعضی جا انگار دقتی پشتش نیست و واقعا دقتی پشتش، مثلا این انوایرمنت کامل رفته تو دیوار 90% جا 70% جا، مخصوصا سر پله فکر کنم اینجوری بود و تو اینجوری که من میتونم انقدر بین اطمینان پیدا کنم که بگم که این چیزی که اینجا داره چی رو روایت میکنه یا نه. و در رابطه با چینش انمی‌ها یه مقدار صحبت کردم که چقدر بده یا چطور خوبه، که این چقدر بد بودنشو چندین ماچو گفتم، این چطور خوب بودنشو میگم. نوشتم که میبینی مثل چیمونه ماریو یا پلتفرم یا مترویدوانیا پلی دادن که همه اینا رو سولز هم تا یه حدی در نظر میگیره، میاد میگه آقا تو چپ داری راست داری یه جامپ تمام شد رفت، ولی انقدر تو رو تو شرایط مختلفی قرار میده که اون کور قضیه تکراری به نظر نمیاد. اینجا هم انمی‌ها که دوباره استفاده میشن میتونه یه سری جاها اذیت کنه ولی توی اون لیر اولی از قضیه همه چی خوب سوار رو هم شده و چیز میز جدید اضافه کرده که تو باش درگیر شی و لذت ببری. و با مزگیش اینه مثلا تو به اون مرحله آخره که میرسی ربات‌ها رو میاد با اون مثلا مانستر لایک چیزا ترکیب میکنه، چون اتک بیشتری میدن، اگه تو تا اون موقع توی بازی بالاخره پری یاد گرفته باشی و بیشتر پری کنی، اونجا ریواردینگ تر به نظر میاد پری، چون سریعتر استاگر میکنی و این حرفا. اگه هنوز یاد نگرفته باشی سخت‌تر میشه، عجیب و غریب‌تر میشه، مثلا هنوز باز بیشتر اذیتت ممکنه بکنه. ولی اگه اون پری رو یاد گرفته باشی مثلا میدونی که اوکی من که پری رو یاد گرفتم، بازی انگار داره بهم ریوارد میده، میگه آقا این انمی رو من جلو گذاشتم، یکم سخت‌تره ولی در عین حال زودتر میتونی بزنی و سریع ازشون رد شی. کنار هم قرار دادن یک سری چیزا رو مثلا اینجور جاها خیلی خوب در میاره. یه سری جاها هم که اصلا حالت پازلی به خودش میگیره که از اون پازل لذت ببری، به نسبت پوزیشن و همه این چیزا رو فیکس کنی، مثلا بیشتر بهت حال بده یا اون چالش متفاوت باشه. من خودم حال میکردم، یعنی من اوکی ام 3 ساعت 4 ساعت 5 ساعت اصلا حالم بچه هم توی واسه گیر کنم، ولی اون شکلی که میخوام بزنم بگم آقا من فقط با پری میزنم، یعنی مثلا یه ذره اون پلی استایل عوض میکنم بعد درجا میزنم بار اول میزنم انگار حس خوبی نمیده، اینجوریام که نه من اون شکلی که مثلا میخواستم کاش بتونم برم بزنم. و میتونید اون تفریح خودتون از استار یکم بالا پایین کنید خودتون. کلا اینو میخوام بگم، اینکه این سوال که how make players engage with this and make this fun رو انگار درست از خودشون پرسیدن و اینطور نبودن که خب یه ایزی مود بذاریم جلوش حالا و مثلا تو اون راه حل رو باید پیدا کنی تا بتونین رد کنی، نه اون آیتم یا وپن مد نظر رو. یه چیز خیلی مهمی که نوشتم و دوبار روش تاکید کردم اینجا این بوده که مکانیک‌های مختلفش لحظات آن اسکریپتد خیلی خوب فانی رو میساخت که آدم لذت ببره و این چیزیه که آی استرایو فور لحظات آن اسکریپتد خیلی خوب و چندین بار هی تاکید کردم روش. یعنی مثلا چند تا مکانیک مختلف داره، اوکی استگر داره، هیل داره، تو مثلا اون هیل پوری میشه داره، وپن دورابیلیتی داره و مثلا چند تا چیز دیگه. یعنی همزمان هر کدوم اینا رو دارم به ترتیب میگم. پنیک و راش رو مثلا درست میکنه، حسشو مثلا ناامیدی و امید کامبک، ریسک کردن یا مثلا بک آف کردن حتی در صورتی که ادوانتیج داری تو هر فایت و تو هر باس میتونید این حس رو به دست بیارید ولی بیشتر تجربه اول یا مثلا نیو گیم پلاس 3 4 که بازی انقدر به اندازه کافی سخت بشه اون دمیج زیاد بشن که دوباره بتونید اون تجربه رو به دست بیارید. مثلا میگم موقعیتی پیش میومد که من تونستم هر 4 تا یا هر 3 تا این چیزو تجربه کنم، هیل نداشتم، چند تا اتک میدادم پر میشد، یه موش زیر پام رد میشد میبردم، هیل باسم کم بود، وپن دورابیلیتیم هم تموم شده بود، بعد مثلا فیبل آرت هم یکی دیگه چیز میشد شارژ میشد. همه اینا کنار هم همزمان یک بار برای من اتفاق افتاد و اصلا یه چیز عجیب و غریب و یکی از فراموش نشدنی ترین تجربه های گیمینگ 2023 من بود و کاش موقعیت های این شکلی بیشتری پیش میمد که به شکلی که تکراری نشه یا ارزشش رو کم نکنه یا اسکریپتد به نظر نیاد، یعنی اسکریپت شده شما به اون تجربه یا اون شرایط برسید. مخصوصا که هر چی بیشتر تو بازی خوب میشید کمتر این موقعیت ها براتون پیش میاد چون حواستون بالاخره به چند تا از این موارد هست و بیشتر و بهتر منیج میکنید. ولی اون لحظه ای که مثلا پیش میاد و مثلا تو این هیلم کمی، هیل باس کمه، هیل ندارم، 2 تا بزنم هیلم پر شده کامبک گرفتم، چه میدونم فیبل آرت هم اینجوریه، وپن دورال تیم چیز شده، موقعیت حساس، همه
همه این حسا رو همزمان داری، واقعا فوق العاده است. یه چیزی که اذیتم کرده بوده اون موقع نوشتم این بوده که گفتن خوشحالم دیولپرهای لایزافی به حرف مردم گوش میدن و ایرادات رو فیکس میکنن، کاش فرام سافر همین شکلی بود. نمیخوام دیک رایدینگ کنم هرچند که همین الان تو دهنم داره دیده میشه، ولی این حرفا شما میتونید به لوردز آف فالن بدین نه فرام سافر. اصلا چرا اینو دارم میگم گوش کنید. اینو جلوترم اشاره کردم، این خیلی مهمه به نظرم و خیلی مهمه که کلا جدا از لایزافی به عنوان یه پلیر یه گیمر هم چیزی رو مد نظرتون داشته باشید. ببینید اون تجربه مد نظر خود کارگردان و تیم سازنده هم نبوده باشه، وقتی گوش زد میکنین اونا اون تغییر رو میدن، اما وقتی تجربه مد نظرشون دقیقاً همون بوده، پس دیگه تغییر ندادن اون چیز دلیل بر گوش نکردنشون نیست. شما باید پرسپکتیوتون عوض کنید و متوجه یه چیزی بشید. خب بعضی موقع ها هم ممکنه یه اشتباه تکنیکالی باشه یا یه تصمیم اشتباهی که فیکس کردنش اون تجربه اینتندد رو برمی‌داره و خراب میکنه، ولی باید این کارو بکنن. مثلا من حس میکنم به نظر من رادان همچین شکلی بود. رادان به خاطر اینکه یه بازی که تو باید بزنی تا مثلا یه منطقه‌ای باز شه، مثلا یه بخش خیلی مهمی از بازی رو بری، چه می‌دونم کوئست بری، یه سری چیزا باز میشه و یه سری چیزا پشت زدن باس رادان عملاً مخفی شده که مثلا مالنیا این شکلی نیست. اینا رادان رو مثلا نرف کردن که پلیرهای بیشتری بتونن بزننش. میدونید چی میگم؟ حسی همچین حسی بهش دارم، مگر نه من رادان اونقدر سخت بودنش تجربهش رو یک چیز دیگه و فوق العاده ای می‌کرد و اصلا نباید به نظر نرف شد. حتی به نظر من حتی سخت‌تر می‌شد، در حد مالنیا میمون یا یک کم سخت‌تر. حالا موگ چرا نرف نشده؟ اونم دی ال سی پشتش قایم شده دیگه. اون دیگه خیلی مثلا لیت گیمه. خدا دارم چیکار می‌کنم. بمونه یه ویدیو دیگه، ولی دقیقاً اونو مثال زدم که همین چیزی رو بگم. شما میگید مثلا خیلی چیزها رو گوش زد می‌کنید به کارگردان، بعد اونا اینجوریه که آقا تو همین اتفاقی برات افتاده و داری ایراد می‌بینیش، دقیقاً اون اینتندد اکسپریانس ما بوده که ما خواستیم برات درست کنیم. خب پس چرا عوضش کنیم؟ یه موقع میگی نه این چرا اینجوری شده، چرا اکثر پلیرها همین تجربه داشته، من نمی‌خواستم همین چیزی درست کنم، حالا چجوری اینو فیکس کنم. یه موقع اصلا کلا نمی‌تونی فیکس کنی، یه موقع با 4 تا آپدیت و نرف و پچ و اینا مثلا عوض می‌کنه. یعنی آره مثلا حق با اوناست، مثلا آره من نمی‌خواستم اونجوری باشه. نه فقط لایزافی، کلا بازی چیزهای مختلفی داره، حالا سیستم‌های کوچیک و درشتی داره که بازم هم قضیه فاندامنتال اینسترومنت چیه، این چیه، اون چیه، اون چیه که ممکنه بالا پایین کنه و باید حواسشون به اون تغییره باشه و ممکنه دستشون در بره. اوکی، ولی حتما اینکه کاش فرام سافر هم شکلی بود و هر چی بهشون میگفتیم گوش میدادم و اصلا اهمیت نمیدادم. بابا فکر کن من برداشت اولیه‌ام همیشه مثلا اینه، فکر کنم ببینم به چه ویژنی میتونم برسم، به چه دیلی میتونم برسم، چرا این بازی این شکلیه، چرا تو اینجا تصمیمشون سر این قضیه اینه. میدونی شاید انقدر ریزه که هر کسی متوجه نمیشه، اون حس رو ناخودآگاه متوجه میشه یا تاثیر میذاره، یا اون چیز ریز به چیزای دیگه کمک میکنه به صورت رشته‌ای، حالا رشته‌ای، پروانه‌ای، هر چی که هست. ولی مثلا میگم اگه همین یک چیز ریز رو مد نظر بگیریم، اگه خیلی بهش توجه کنم، مثلا باعث میشه چه حسی رو بر من درست کنه که شاید خیلی جذاب باشه، شاید خیلی دوست داشتنی باشه. خب ولی مثلا من تا حالا اونقدر مثلا بهش دقت نکردم یا نکردیم که باعث شده بگم آقا چرا یه دفعه اینو عوض نمیکنه دیگه، که نمیخواد عوض کنه. مثلا اینجوری که آقا این حس رو یه روزی بالاخره میگیری، متوجه میشید که چی پشتشه. که مثلا من اونجوری سعی میکنم نگاه کنم، بعضی موقع می چیزایی پیدا میکنم که رپتوری به نظر میاد، ولی خب میگم کلا دوست داشتم این حرفو بزنم کلا که آقا در رابطه با هر گیمی نه حد فلسفه یه چیزا به دیولپر گوش زد میکنیم و تغییر نمیدن، صرفا باید ببینیم اون تغییر ندادن از کجا میاد و واقعا با یه ایراد طرفیم یا نه. این به نظرم خیلی مهمه. باورم نمیشه 2 ساعت ویدیو شد، من گفتم که نیم ساعت جمعش میکنم. او مای گاد، به عنوان یه ویدیو فرست ایمپرشن بازم ویدیو سختی شد، چون میگم من کلی چیز یادداشت کردم و باز حس کردم اونقدر کامل نیست یا خیلی منفی کردم انگار. یه 2 ساعت دیگه بعد فرصت بدم که تازه نکات مثبت رو بگم، ولی خب دارم میترکم دیگه، نمیخواستم انقدر طولانی شه و از اون شکل ویدیوهایی شد که واقعا فشار روانی چند روز رو من گذاشت که آقا من اینو چقدر کامل بدم، چقدر کوتاه بدم، چیکار کنم. مثلا تمام این چیزایی که الان مثلا به شما اشاره کردم، هر کدوم اینا رو یه ویدیو کنم پشت سر هم بدم که اون مجموعه نظر من راجع به تمام اون چیزا متفاوت بشه، یا حالا فعلا بهشون اشاره کنم بعدن این کارو بکنم، چیکار کنم چیکار نکنم. فعلا که نتیجه این شد. و حالا اگه تا اینجا دیدید دمتون گرم که دنبال کردید. باز یه سه چیز دیگه هم نوشتم. تو دراگون سورد was so fucking cool، یعنی یه حس فوق العاده نمیداد بعضی وپنا، که بعضی وپنا رو برنداشی انگار بازی یادش دوباره یاد میگرفتی، به یه شکل خاص دیگه‌ای چالنجینگ میکرد بازی خودش رو و یه میدونست که چطور نیو گیم پلاس رو به خیلی روش‌های مختلف برای تو فان کنه و کامبت خودش رو درک کرده و میدونست قراره چیکار کنه و هر آپشنی که برای پروگرشن و اون آپگریدایی که مثلا جلوت میذاشت کارآمد بود و میفهمیدی داری چیکار میکنی. بازی با این سیستم ها به سمت بیراهه نمیرفت یا مثلا خیلی عجیب و غریب یا بی اهمیت بشه، مثل یه سری بازی‌های دیگه با سیستم هاشون مگه نمیدونن بازی خودشون اون کامبت یا اون سیستم ها چی میخوان، فقط 1000 تا آپگرید مختلف گذاشتن که اون سنس اف مثلا
کاستومایزیشن و یه سری چیزهای مختلف رو به شما همینطوری الکی بدن، مثلا معلوم نمیشه اون چاشنی گیم پلی، اون چیزی که قراره گیم پلی جذاب کنه چیه. خب یه سری چیز تکراری نوشتم که راجع به انیمیشن 7 8 تا چیز مربوط به انیمیشن نوشتم. یه سری چیزا نوشتم که چقدر خوبه، راجع به تایمینگا، راجع به اتگای تلگراف شده، راجع به اسموثنس بودنش، راجع به مقایسه ها، چقدر یک سری جاها فوق العاده است، چقدر یک سری جاها بده. حالا اینا رو اونقدر چیز نمی‌کنم چون به اندازه کافی صحبت کردم. هر کسی هم حس متفاوتی داشته نسبت به انیمیشن، حالا اون اینتنشنال بودن یا اون آن اینتنشنال بودنش دیگه حالا باز جای خود دارد. و کلا این اضافی از اون آیتمایی شد که یعنی امیدوارم صرفا پوینتایی که اشاره کردم حداقل نیت پیک بوده باشه که هزار جای دیگه نشیده باشید، نه این که به این هدف ویدیوم اینطوریه یا به این هدف خیلی کارها میکنم، اصلا به هیچ وجه. صرفا من خودم برای آشغال متا ممکنه مثلا 10 تا 100 تا مثلا ریویو ببینم و ممکنه 90 تاش حرف تکراری در سطح معرفی باشه که نمیخوام این شکلی باشه ویدیوم و میخوام کامل معلوم باشه چه خبره، حرف از کجا میان، به چی توجه کردم، چی رو متوجه شدم یا نشدم یا میخوام بشم و الی آخر. در این که خلاصه داستان لایز اف پی رو برای بار 20 اول ویدیو نگم که نصف وقت بپره، که یه ظرافتی میخواد درست کردن و خوب درآوردن این مسئله که اینجا جای توضیح دادن چیز پروسه این قضیه. ولی آره میگم به این هدف این کارو نمیکنم که مثلا به این جزئیات توجه کنم، نه واقعا خب بهشون توجه کردم، یا مثلا به بهونه ویدیو اینطوری نبودم که خب برم از لایز اف پی خب چک لیست 355 تا ایراد در بیار که نشون بدی مثلا فلان. میگم مثلا نمیخوام روی این قضیه دست بزنم که حتی این مسیر ذهنی رو واسهتون باز کنم ولی خب میخوام یه تأکیدی هم روی این قضیه داشته باشم که این شکلی نیست. کلیت بازی حس سیف بودن رو میداد، یعنی اونقدر تا ته نرفته بودن که تو جزء دسته‌بندی خاصی قرار بگیرن، مثلا میگم همون لینیر بودن بازی و اینا چیزایی داشت که کلا بعضی موقع حس سیف بودن میداد، از نظر اینکه اوکی اونقدر اکسپریمنتالی نرفتن جلوی یه چیزا رو امتحان نکردن، چیزی نیست مثلا جزء دسته‌بندی خیلی خاص قرارش بدم. ولی مثلا میگم همون لینیر بودن رو در نظر بگیریم، هر موقع حال نکنم یا بکنم سراغش نمیرم یا میرم و مثلا میدونم که آقا هم چیزی بخوام آپشنم لایز اف پی حداقل توی این قضیه مثلا فیکسه. حرفم به یه شکل دیگه تکرار اون چیزی که جلوتر گفتم، با محدود کردن خودشون به کارهایی که میتونن بکنن همون کار رو انجام دادن حداقل و تونستن بدرخشن توش. دوباره نوشتم اون ورد دیزاین و انوایرمنت ها اون دریم لایک کوالیتی رو نداشتن، حتی یک سری جاها دقت کافی پاشش گذاشته نبوده، ولی من دوستش دارم و مثلا بخوام توی اون فضا برم احتمالاً مثلا آپشنم لایز اف پی باشه که سراغش برم. یه چیزی که نوشتم یه چیزی مثل نیو هم گیم پلی فوق العاده ای داره ولی لول دیزاین یا داستان تو فضاست کلا خیلی جاها خیلی چیزها تو سولزها تو فضان، ولی خب نیو مثال بهتری برای مقایسه که مثلا بگی اوکی تو نیو رو نگاه کن یه جا چقدر خوبه بقیه جا چقدر گند زده، مثلا لایز اف پی شاید همه جا حتی مثلا در حد نیو فوق العاده نباشه ولی توی اون پکیج کلی چقدر بهتره که تو باعث میشه لایز اف پی رو خیلی راحت تر و بهتر پیشنهاد کنی. نیو هم اصلا چیز بدی نیست اتفاقا، حتی اسمشو دارم میارم که توجهتون بهش جلب شه و سراغش بریم چون بازی خوبیه، ولی کاش پاسچر بار رو نشون میدادن چون به نظرم یه ویژوال ریوارد بود میشد که بیاد داشت یه تگ بدی استگر شده ها. این مدلی هم بازی تجربه متفاوت خودشو داره، مثلا برات سواله که کی استگر میشه طرف، یه بذار دو تا تگ دیگه بدم، یعنی الان استگر میشه بزنن یه هوی دیگه بزنم. حس میکنم توی این بازی هم داشتن اون پاسچر باره میچسبید، حس میکنم حال میداد و شاید حتی به عنوان یه آپشنی که مثلا بتونه خاموش شه یا روشن بشه توی بازی باشه خیلی به نظرم باحال بشه، پلیر متوجه بشه که چقدر میتونه اون تجربه رو عوض کنه و حتی بهتم نگه ها این آپشن مخفی باشه، میدونی که بعداً بری روشن کنی ببینی چقدر عوض میشه. اینو نمیدونم چون گفتم یا نگفتم ولیو دارن وپنا به خاطر تیکه تیکه شدنشون با اون آپگرید میکنید مثلا بازم استفاده میکنید، مثلا میگه اوکی حالا یه تیکه دیگه میذارم ببینم چی در میاد. اینو نوشتم تاکید، پس اینجا دوباره روش تاکید میکنم. یه سری جاها مثل دارک سولز 2 ایم باتی بودن، یک سری جاها یعنی ایم بات انگار زده بودن، بارها پیش میومد من نبینم چی داره میاد تو صورتم چطور داش کنم یا پری. به نظرم فیر نیست که چالش با دوربین این شکلی باشه، چالش با دوربین پرسپکتیو پلتفرم یا چیزهای مختلف نمیگم نمیتونن باشن، اتفاقا دارک سولز یک اکثر چالشاش به جای باس یا گیم پلی دقیقاً چالش‌های این شکلیه، ولی اینجا حس نمی‌کنم به عمد بود که این شکلی اذیت کنه. دوباره به اون قضیه دوزی هنری اشاره کردم و اینکه یه مثال دیگه اینجا زدم که دارم دوباره الان میگم. نوشتم که اگه مثلا خود دارک سولز هم خوب نبودن یا انقدر تفاوت نداشتن یا انقدر کارشون رو درست انجام نمیدادن، احتمالاً وقتی بد در میمدن همه میگفتن که آها اینو نگاه کن مثلا همه چیشو از برزرک الهام گرفته، چون بحثش هم این همه هست بخاطر همون دارم مثال میزنم، این همه چیشو از برزرک الهام گرفته برای همین دوزی هنریه، این خیلی بده، این خیلی اینجوریه اونجوریه. ولی الان با تمام الهامای ریز و درشتی که میگیره همه اوکیه، بخاطر اینکه اون
پروداکتی در نهایت خوبه. لایز اف پی هم نظر من همچین چیزیه، حالا یه مقدار بالا پایین، ولی بس است دیگه برادر. کاش مرتب میکنم این تیکتی که نوشته ها رو، ولی حداقل میدونم اینا که با این روش دست گذاشتن برای این ویدیو رو، مثلا دفعه بعدی که این ویدیو رو ببینم میدونم کدوم رو حذف کنم. حالا ویدیو مرتب تر احتمالاً خودم مجبور باشم واسه ویدیو بعدی این ویدیومو دوباره ببینم که مثلا بگم اوکی الان که این نظرمو اینجا تو تلگرام یا متنی که نوشتم حذف میکنم ویدیو رو ببینم، ولی خب یه چیز ترتمیزتر در میاد از این پوینت ها و حداقل میدونم که رو چیزایی که میخواستم دست گذاشتم هر چقدر که طولانی بشه. دوباره تاکید رو این که بعضی موقع تو اون حالت که میخواد میسلید کنت از عمد اون شکلی تریل شده بعضی موقع اوکیه، ولی با ترکیب انیمیشن و مثلا چه بدونم جامپ اسکری میشه و دوربین و اینا اون 50 میشه بعضی جا اون تجربه. آقا با ارفاق هر چی بقیه تعریف میکنن از لایز اف پی بنده هم قبول میکنم، بعضی جاها با شدت کمتر، بعضی جاها با شدت بیشتر، حتی و جزئی‌تر. و من این حرفا رو تو بخش‌های مختلف بازی نوشتم، ولی نمیگم کجاها که خب اسپویل نشید، نمیخواستم این کارو بکنم، خودم هم نمیخواستم جزئیات بیشتر از این اضافه کنم. شاید تیکه تیکه راجبش صحبت کنم چون لایز اف پی ارزش صحبت داره، نمادگرایی، متافور، تشبیه، رفرنس‌ها واقعا به به. اگه بخوای بیل رو برداری و بکنی هنوز جواهر داری که پیدا کنی، شاید زیاد نه ولی داری. اینجا می‌خواستم اسپویلرهای شدید پشت سر هم نذارم و آخرش هم یه سری صحبتایی کردم که دیگه واقعا خیلی سنگینه، مثلا که چندین بار تمام کردم. کلا این چیزای ساب کانتکست و مخفی و تئوری و چیزای شکلی بعدا قرار ویدیو درست کنم احتمالاً. رنگ، موزیک، المنت‌های مختلف که جلوت میذاره، چه تو کاراکتر باشه چه یه دیالوگ ساده و خیلی چیزها کلا. ولی خب دیگه بس ویدیو خیلی طولانی شد، ولی به نظرم یک ویدیو جامع، مناسب و خیلی خوب و کافی شد برای هر کسی که این بازی رو تجربه کرده یا حتی نکرده. یعنی من اونم در نظر گرفتم که سعی کردم این فاز هیوی اسپویلر رو بردارم و البته 80% 90% بهونم این بود که تا اونجا که میشه ویدیو طولانی نشه که این فاز هیوی اسپویلر رو برداشتم. حداقل برای فرست ایمپرشن، برای ویدیو دیگه بهتره که تا اون موقع بازی رو تجربه کنی اگه من بخوام ویدیو بدم، چه یه هفته دیگه باشه چه 10 سال دیگه، یک قرن دیگه. چون اگه بخوام راجع به چیزهای مختلف بازی صحبت کنم به کمک چیزایی که بازی داره، خب قطعا اسپویل میکنم. همین دیگه. دمتون گرم که تا اینجا تماشا کردین این حرفا. من همین الان که میدونم رکورد کردم و اون نفسی که میگیرم یا اوف، همین دیگه. دمتون گرم که تماشا کردین این حرفا. واقعا من اینجورم آخه اینم تمام شد. حالا چیز بعدی چیه برای رکورد کنم؟ فرست ایمپرشن الن ویک. اون خود جهنمه. اون احتمالاً هیوی اسپویلر باشه، نمیدونم. ولی اگه هیوی اسپویلر نباشه، برخلاف مثلا ویدیو لایز اف پی خیلی کوتاه میشه اتفاقا، چون خیلی راجع به داستان صحبت که سر الن ویک 2 میشید منتظر اون باشید. و باز دوباره مرسی تماشا کردید تا اینجا. شب و روزگار خوش.